قرار بود روز معمولی برای همه باشه. ان ساعت 7:30 با دخترش جولی تماس میگیره به امید اینکه از خواب بیدارش کنه چون با هم قرار داشتن. جولی تلفن رو پاسخ نمیده. مادرش ان با خودش فکر میکنه نکنه جولی خواب مونده، به خاطر اینکه اون روز خیلی مهمی بود. اون روز جولی دادگاه داشت. ان حاضر میشه میره جلو در خونه جولی. هر چقدر در رو میزنه جولی در رو هم پاسخ نمیده. ان نگران شده بود. از در پشتی وارد خونه میشه و هر جا رو میگرده میبینه اثری از جولی نیست. این نبود جولی خیلی عجیب بود، به خاطر اینکه بچهش رو گذاشته بود پیش مادرش و جولی عادت نداشت که بچهش رو همینجوری رها کنه و برای خودش بره. و علاوه اینکه خونه بیش از حد تمیز بود. ان با پلیس تماس میگیره. وقتتون بخیر. من ریتا هستم و توی این چنل پرونده های جنایی رو براتون بررسی میکنم. اگر محتوای جنایی رو دوست دارید میتونید همین الان سابسکرایب کنید، جمعمون رو بزرگتر کنید و زنگوله کناری رو هم بزنید تا از آپلود شدن پرونده ها زودتر از همه مطلع شید. بریم سراغ پرونده امروز. توی اینترو گفتیم که یک خانومی به نام ان، مادر یک دختری بود به نام جولی، باهاش تماس میگیره، میبینه جولی تماسش رو پاسخ نمیده، نگران میشه، میره دم خونش. هر چقدر در رو میزنه جولی در رو هم پاسخ نمیده و از در پشتی وارد خونه میشه، میبینه که جولی خونه نیست. چیز مشکوکی هم وجود نداره به جز اینکه خونه خیلی بیش از حد تمیزه. این نبود جولی برای مادرش خیلی عجیب بود، چون بچه 3 سالش پیش مادرش مونده بود و جولی عادت نداشت بچهش رو همینجوری رها کنه. اما قبل از اینکه بریم تو دل داستان، بریم ببینیم داستان اصلا چیه، مثل روال همیشگی پرونده بریم تا با شخصیت کاراکترها دونه دونه آشنا بشیم، ببینیم مثلا لوکیشنمون کجاست، آدم‌ها توی این پرونده کیا هستن و داستان از چه قراره، جولی کجاست. یکی از شخصیت‌های این پرونده اسمش جولی هاگ هست. جولی متولد سال 1967 بود. اسم مادرش ان بود، اسم پدرش چارلی. جولی فرزند وسط بود، یه برادر بزرگتر داشت و همینطور یک خواهر کوچکتر. خصوصیات اخلاقی جولی خیلی جالب بود. گاهی اوقات دوست داشت توی خودش باشه، دوست داشت توی محیط خونه بمونه، فیلم تماشا کنه و گاهی اوقات انرژی این رو داشت که با آدم‌ها بره بیرون، توی جمع‌های بزرگ قرار بگیره، دایره دوستاش بزرگ باشه. یه جورایی میشه گفت اخلاقش میکسی بود از خصوصیات اخلاقی درونگراها و برونگراها. برای چی این موضوع رو میگم؟ چون وقتی که داشتم زندگیشو مرور میکردم، نظر دیگران رو راجع به جولی میخوندم. یه کتابی بود، من اون کتاب رو مطالعه کردم. یه سریا گفته بودن که جولی خیلی خجالتی بود، ساکت بود، تو خودش بود. یه سریای دیگه میگفتن جولی خیلی پر انرژی بود، دوست داشت بره بیرون، دوستای زیادی دور و برش داشته باشه. و من متوجه شدم که اوکی، جولی از ایناست که میکس 2 تا خصوصیات اخلاقی رو داره. جولی دوست نداشت با کسی وارد جر و بحث بشه، دوست نداشت مسائل رو پیچیده کنه، اما اگر هم کسی میخواست حقش رو ضایع کنه قطعاً مقابلش میایستاد. علاقه ای نداشت که معروف باشه، شهرت به دست بیاره، توی اماکن عمومی یا جاهای بزرگ مورد توجه باشه، مرکز توجه باشه. در واقع وقتی تو همچین محیط‌های قرار میگرفت یه مقدار خجالتی میشد. اما وقتی تو محیط دوست‌ها و خانواده بود خیلی شر و شیطون بود. میگفت، میخندید، خیلی پرحرف بود، قشنگ حرف میزد. مردم اطرافیان دوست داشت، از شنیدن حرف‌هاش لذت میبردن و خیلی هم دختر شوخ طبعی بود، شوخی‌های جالب میکرد، جوک‌های با نمک تعریف میکرد و دختر خیلی وفاداری هم توصیف شده بود. توی دوستی‌هاش، توی روابطش آدم مورد اعتمادی بود. آدم امینی که اگر ما اینجور آدم‌ها رو داشته باشیم تو زندگیمون باید قدرشون رو خیلی بدونیم. وقتی که 16 سالش بود با یک پسری آشنا میشه به نام اندرو. دلیل این آشناییشون هم چی بود؟ جولی
همیشه ظاهرش متفاوت بود. دوست داشت که متفاوت بگرده، مثلا موهاش رنگش متفاوت بود، استایلی که انتخاب میکرد متفاوت بود، خیلی روی مد پیش میرفت و همین ظاهر زیبا، استایلیش و متفاوتش باعث میشد که خیلی هم جلب توجه کنه، با وجود اینکه خیلی هم جلب توجه دوست نداشت. و یه روز با یک پسری آشنا میشه. این آقا توجهش جلب میشه به جولی. همسن و سالهای خودش بود تقریبا، به اسم اندرو گفتم، و رابطهشون با هم استارت میخوره. این رابطه خیلی سریع تبدیل میشه به یک رابطه تند و تیز عاشقانه. اما از یه جایی به بعد جولی تصمیم میگیره دیگه درس رو ادامه نده. دوست نداشت درسش رو بخونه، دوست نداشت وارد دانشگاه بشه و مستقیم میره وارد حرفه کار میشه. میره توی یک سالن آرایشگری وای میسه مشغول به کار کردن. از اون طرف اندرو هم به عنوان نقاش و طراح داخلی داشت کار میکرد. چند سال بزنیم جلو و برسیم به سال 1985، سالی که بالاخره جولی و اندرو تصمیم میگیرن وقتش زندگی مشترکمون رو با هم شروع کنیم و ازدواج کنیم. میرن یه خونه میگیرن. این خونه تقریبا نزدیک خونه پدر و مادر جولی بود و اینجا الان جولی 18 سالش شده. خب سنش خیلی پایینه برای ازدواج کردن، ولی کسی هم بهشون چیزی نگفت. در واقع اینقدر این زوج کنار هم خوشحال بودن، اینقدر زوج شیرینی بودن که همه خوشحال هم شدن این دو نفر دارن با هم ازدواج میکنن. اعضای خانواده‌اش، دوستای جولی، اینا همه اندرو رو دوست داشتن. پدر و مادر جولی خیلی هم مخالف نبودن، به خاطر اینکه همونطوری که اشاره کردیم خونه‌ای که گرفته بودن نزدیک خونه پدر و مادر جولی بود، یعنی فقط یک هم فاصله داشتن و خب هر موقعی که دلشون میخواست میتونستن برن به جولی سر بزنن، جولی بره به اونا سر بزنه و جولی این کار رو هم میکرد. بعد از ازدواجش تمام مدت وقتی سر کار نبود و تایمش فری بود، به بهانه چای خوردن، به بهانه غذا خوردن مدام میرفت پیش پدر و مادرش. خیلی هم رابطه صمیمانه‌ای با مادر و پدرش داشت. حالا اونجوری نبودش که هر از گاهی هفته‌ای چند بار با هم صحبت کنن، نه، به خصوص با مادرش. این مدلی بودش که از سر کار می اومد میرفت خونه پدر و مادرش رو میدید، با هم صحبت میکردن، یه چند ساعتی وقت میگذروندن. جولی می اومد خونه، وقتی پاش میرسید خونه باز تلفن رو برمی‌داشت، شروع میکرد با مادرش پای تلفن صحبت کردن. یعنی 24/7 اینا همش با هم در ارتباط بودن. چند ماه بعد از اینکه از ازدواجش با اندرو گذشته بود باردار میشه و بعد از چند ماه وقتی بچهشون به دنیا میاد میبینن که پسره. اسمشو میذارن کوین. تولد کوین برای همه اتفاق خیلی عالی بود. هم جولی و اندرو خیلی خوشحال بودن، هم مادر و پدر جولی. واقعا کوین رو میپرستیدن و تلاش میکردن که همه با هم توی بهترین شرایط کوین رو بزرگ کنن. اما خب یه موضوعی اینجا هست که نباید فراموش کنیم. خود جولی و اندرو هنوز بچه‌ن. 18-19 سالگی واقعا سن نیست برای ازدواج کردن و بچه دار شدن. درسته میدونم زمان قدیم این سن خیلی عادی بود، اما خب صحیح نبود. علم روانشناسی الان ثابت کرده که بهتره برای ازدواج کردن ما بذاریم این سن عدد 20-21 اینا رد شه حداقل، چون وقتی سنمون پایین‌تر ازدواج میکنیم هم مغزمون اون رشد کامل رو نکرده، نمیتونیم تصمیم‌های درست بگیریم و همین که تجربه کسب نکردیم، دنیا رو ندیدیم، دنیا رو نگشتیم. وقتی یک آدمی عاقل‌تر شده باشه، سنش بالاتر باشه و تجربه های متفاوت کسب کرده باشه، به قول خودمون دوران مجردیش عشق و حالش رو کرده باشه، راحت‌تر و عاقلانه‌تر میتونه برای زندگی مشترکش تصمیم بگیره. این جوونی کردن چیزی بود که جولی و اندرو نکرده بودن. جوونی نکرده بودن. چششون باز شده بود تا با دنیای بزرگسالا آشنا شده بودن، با همدیگه آشنا شدن و تو رابطه بودن و بعدم ازدواج کردن، بعدم بچه دار شدن. برای همین مشکلاتشون بعد از به دنیا اومدن کوین هی بیشتر و بیشتر میشه، هی رشد میکنه این مشکلات. در واقع تازه هر دوشون فهمیده بودن که ای بابا ما چقدر زود ازدواج کردیم، ما نتونستیم از زندگی مجردیمون، از جوونیمون بیشتر لذت ببریم و تازه شخصیتاشون داره شکل میگیره، تازه خودشونو شناختن و حالا به جای اینکه بخوام برای خودشون، شخص خودشون وقت بذارن، باید برای یک زندگی مشترکی با هم دیگه وقت بذارن، باید برای بچه وقت بذارن. اصلی ترین دلیل مشکلات بینشون هم
تفاوت اخلاقی بود که این دو نفر داشتن. جولی خیلی علاقه داشت که اندرو همش خونه باشه، به زندگی خودش و بچه اهمیت بده، هر جا با هم میرن خونوادگی برن و به این فامیلی تایم خیلی کیر میکرد. اما اندرو اینجوری نبود. اندرو دلش میخواست که بره با دوستاش وقت بگذرونه، یه تایمی رو برای خودش بذاره. خیلی اهل این نبود که بخواد بیاد خونه کنار جولی و کوین وقت بگذرونه. نه اینکه کوین رو دوست نداشته باشه، چرا، اندرو هم کوین رو خیلی دوست داشت، اما یه ذره خصوصیات اخلاقیش متفاوت بود. انگار که زود مسئولیت خانواده داشتن رو به عهده گرفته بود و الان پشیمون بود بابت این موضوع. یه ذره دیگه زندگی این زوج رو ما بزنیم جلو. با این مشکلات کم و بیش سعی می‌کردن یه جورایی بسازن، ولی ارتباطشون خیلی سرد شده بود و برسیم به زمان حال پرونده. جولی تصمیم گرفته که یک شغلی داشته باشه توی یک پیتزا فروشی به عنوان پیتزا دلیوری، مشغول به کارشه. وظیفش رسوندن پیتزا دم خونه مردم بود. شیفت کاریش هم از ساعت 5 بعد از ظهر تا نیمه های شب بود. ما الان توی سال 1989 هستیم و جولی معمولاً وقتی که میخواست بره سر کار، چون که کوین هنوز کوچیک بود، میذاشتش پیش پدر و مادر خودش، ان و چارلی. اون روز هم همین کارو میکنه. قبل از اینکه بره سر کار، کوین رو میذاره پیش پدر و مادرش و میره که مشغول کار شه. اما اون روز یک تفاوتی با روزهای دیگه برای جولی داشت. اونم این که فرداش وقت دادگاه داشت. حالا دادگاه برای چی؟ جولی تصمیمش رو 100% گرفته بود و میخواست که از اندرو جدا شه. میدید که اندرو خیلی زیاد اطراف خانواده نیست، خیلی علاقه نداره به این زندگی و چرا باید جولی بیشتر از این عمرش رو تلف کنه با مردی که خیلی به زن و بچه‌اش علاقه نداره. برای همین تصمیمش رو گرفته بود. وقت گرفته بود با وکیل که کارهای طلاق رو انجام بدن و فرداش قرار بود اولین جلسه دادگاهش باشه. باید صبح زود از خواب پا میشد تا به دادگاه برسه. قرارم بود که دادگاهش رو با مادرش بره. مادرش وکیل نبود، از مسائل حقوقی سر در نمی آورد، اما میخواست به عنوان یک حامی همراهیش کنه که حالا دخترش توی این مسیر جدایی تنها نباشه، چون جولی خیلی استرس داشت برای روزی که دادگاه داره، یعنی فرداش. از روز قبل همش داشت تمام مدارک و همه چیز رو چک میکرد. صحبت‌هایی که میخواست توی دادگاه بکنه، چیزایی که ممکن بود قاضی ازش بپرسه، هی اینا رو از چند روز قبل مرور کرده بود. برای همین ان بهش میگه نگران نباش، من هم تو رو همراهی میکنم، همین که حداقل اگر کنارت باشم برات یه دلگرمی دیگه از نظر روانی، بالاخره تنها بری برات سخت‌تره تا من کنارت باشم. قرار بودش که جولی بعد از کار بره خونه، سریع بخوابه و فردا صبحش زود بیدار شه و بره دنبال مامانش تا با هم برن دادگاه. ما الان رسیدیم به اول پرونده. گفتیم که صبح روز 16 شده و ان هر چقدر وایساده، جولی اصلا نیومده دنبالش. الان جولی باید میرسه جلو در، ولی هیچ خبری ازش نیست. خب این مقدار نگران میشه، میگه ای بابا این دختر خواب مونده. تلفن رو برمیداره، چندین و چند بار با جولی تماس میگیره، اما جولی تلفن رو پاسخ نمیده. ان خیلی بیشتر نگران میشه. میگه که اگر خوابش سنگین شده باشه و صدای زنگ تلفن رو نشنوه چی، یا حالا به هر دلیلی اصلا دیگه تلفن کار نکنه. میرم جلو در خونش تا زنگ بزنم. این کار رو هم میکنه. میره جلو در خونه جولی، چندین و چند بار زنگ میزنه، اما جولی در رو پاسخ نمیده. دیگه اینجا خیلی نگران شده بود. خیلی عجیب بود. بچهش پیش مادرش مونده بود. باید میمد بچهش رو میگرفت. وقت دادگاه داشت. گفتیم دادگاهی که جولی خیلی براش نگران بود. امکان نداشت این دادگاه رو میس کنه. مادرش ان یه ذره به خونه جولی بیشتر توجه میکنه. میبینه که در بسته است، پرده ها کشیده است و یه سکوتی همه جا برقرار بود. معلوم بود که یا کسی تو خونه نیست یا هر کی هم هست گرفته خوابیده. حتی یه دونه شیشه شیر از این شیشه شیرای قدیمی بود، زمان قدیم میذاشتن جلو در خونه ها دلیوری میکردن. این شیشه هم جلوی در همجوری مونده بود و جولی عادت داشت هر روز صبح در رو باز کنه، شیشه شیر تازه رو برداره به عنوان صبونه بخوره. و معلوم بود که اصلا جولی در رو باز نکرده. من یه چند دقیقه دیگه وای میسته، باز چند بار در میزنه، اما هیچ پاسخی دریافت نمیکنه. نگران میشه، میره سراغ همسایه های اطراف، ازشون میپرسه که شما جولی رو دیشب دیدین، امروز صبح دیدین؟ و خب هیچ کدوم از همسایه ها از جولی خبر نداشتن.
یعنی نه اینکه بگن نه ما ندیدیمش، اصلا نیومده بودن جلوی در که حالا جولی رو دیده باشن یا ندیده باشن. در نهایت ان با پسرش یعنی برادر جولی تماس میگیره از طریق خونه یکی از همسایه ها و میگه که اینجوریه، من اومدم جلو در خونه جولی، در رو پاسخ نمیده، خیلی عجیبه، وقت دادگاهشه، خیلی مهمه و من نمیدونم از چه طریقی باید وارد خونهش بشم. برادرش خودش رو به سرعت میرسونه و تصمیم میگیرن که از در پشتی وارد بشن. خونه جولی از این خونه هایی بودش که یه در ورودی داشت، در اصلی در ورودی، و یه در هم از پشت داشت، حالت حیاط مانند بود ولی شما از خیابون میتونستی وارد این حیاط بشی. از در پشتی وارد میشن، در واقع این در شیشه‌ای بود و شیشه رو میشکنن، دستگیره رو فشار میدن، در رو باز میکنن و وقتی کل خونه رو میگردن باز هم جولی رو پیدا نمیکنن. مادر و برادرش میگن به محض اینکه ما پامون رو توی خونه جولی گذاشتیم احساس کردیم یه چیز این وسط نرمال نیست، یه چیزی غلطه. چرا؟ چون بخش‌هایی از خونه بیش از حد تمیز شده بود. حالا شاید پیش خودتون بگین تمیزی که چیز خوبیه، چیز بدی نیست. بله، اما به شخصیت جولی نمیخوره. جولی خیلی شلخته بود، خیلی هپلی بود، از اینایی بودش که همیشه لوازمش رو همه جا پخش میکرد، چندین و چند روز طول میکشید تا کارای خونه رو انجام بده، بخواد ظرفی بشوره، بخواد رختی بشوره، تمیز کنه یا هر کار دیگه ای. و این هپلی بودنش جوری بودش که مادرش همیشه باهاش بحث داشت. یعنی از ابتدای کودکیش مادرش همیشه با جولی بحث داشت که تو چرا لوازمت رو جمع نمی کنی، تا حتی الان که خود جولی مادر شده، خودش والده، بازم خونش همیشه کر و کثیف بود، هر از گاهی یه دستی به خونه می کشید. قبلا اوایل زندگیش با اندرو یک میت میگیرن، یک مستخدم میگیرن، اما بعد از چند سال به خاطر شرایط مالی تصمیم میگیرن که این مستخدم رو رد کنن بره و الان چندین و چند ماه بود که دیگه جولی مستخدم هم نداشت که بگیم مستخدم خونه رو تمیز کرده. حتی خصوصیت اخلاقی جولی اینطوری نبودش که وقتی نروس هست، وقتی عصبی هست، استرس داره، شروع کنه به تمیزکاری. ما دیدیم بعضی ها اینجوریان، بعضی ها وقتی یک قرار خیلی مهمی فرداش دارن، یک اتفاق مهمی میخواد براشون بیفته، استرس میگیرن و با تمیزکاری سعی میکنن یه ذره ریلیز استرس کنن، یه ذره اون استرابشون رو کمتر کنن. جولی اینطوری نبود. جولی با تمیزکاری هیچ وقت حالش خوب نمیشد. پس چرا یه بخش‌هایی از خونه جولی بیش از حد تمیز بود در حالی که خودش حضور نداره؟ در ادامه این تمیز بودن عجیب، مادر جولی متوجه یک نکته‌ای میشه. این تمیزی عجیب و غریب بود. یه بخش‌هایی تمیز بود، یه بخش‌هایی نه. مثلا ظرف‌ها همه توی ظرفشویی مونده بود، شسته نشده بود. لباس‌های چرک توی ماشین لباسشویی مونده بود، شسته نشده بود. و یه سری از قسمت‌های خونه همچنان خیلی به هم ریخته بود. خب این چه خونه تمیز کردنیه که مهمترین چیزا توش انجام نشده؟ معمولا آدم‌ها وقتی میخوان خونه رو تمیز کنن اصلا از اصلی ترین کارها شروع میکنن، مثل جمع کردن لوازم، شستن ظرف‌ها، شستن لباس‌ها، نه اینکه یه تیکه خونه رو تمیز کنن، برق بندازن، بعد تیکه بعدی خونه پر آتش‌خال باشه رو کف زمین و لوازم همه جا پخش باشه. من نمیتونه بیشتر از این وایسه. همه چی براش عجیب بود. این که جولی نیست، درست توی روز دادگاهش کوین پیش مادرش مونده، بچه‌شو پیش مادرش گذاشته، چرا خونش انقدر تمیزه؟ میتونست یه چیزی این وسط نادرسته. با پلیس تماس میگیرن، اما پلیس توی تماس بهشون میگه که جولی یه زن بزرگسال بالغه و خیلی طبیعیه که الان نیومده خونه، احتمالاً پیش دوستی کسی مونده و حالا میخواد دیرتر بیاد خونه. یا اینکه شما میگید وقت دادگاه داره دیگه، شاید میخواد از پیش دوستش با اون دوستش بره دادگاه. جای نگرانی نیست، برمیگرده. ولی ان میدونست حرفای پلیس درست نیست. ان دخترش رو میشناخت، میدونست که جولی امکان نداره یه روز دقیقاً قبل از دادگاهش پاشه بره خونه دوستش. اصلا برنامه‌شو با مادرش ریخته بود، قرار بود با مادرش بره دادگاه، چرا باید بره خونه دوستش؟ بعدم اینقدر جولی درگیر کار و زندگی خودش بود که اونجوری نبود مثلا بتونه بره خونه دوستش بگیره بخوابه. دیگه از اون روابط دوران نوجوانی و اینا در اومده بود. ولی خب پلیس اهمیت نمیداد به این حرف. مهم نبود چقدر مادرش داره اصرار میکنه که حرفتون اشتباهه و من مطمئنم که یه اتفاقی برای دخترم افتاده.
اون روز به شب میرسه، هنوز هیچ خبری از جولی نبود، دادگاهش هم از دست داده بود. حتی مادرش اون روز دادگاه هم میره به امید اینکه اوکی شاید حرف پلیس درست بوده، شاید واقعا رفته خونه یه دوستی و با دوستش رفته دادگاه، اما وقتی که میره متوجه میشه نه، جولی به دادگاهش هم نرسیده بوده و دادگاهش رو از دست داده. باز دوباره با پلیس تماس میگیره. پلیس همون حرفا رو میزنه. هم دوباره همون حرفا رو به پلیس تحویل میده که نه، من مطمئنم یه بلایی سر دختر من اومده. پلیس در نهایت میگه ببینید خانم، بعضی وقتا مادرای جوون به خاطر فشار و مسئولیت زیادی که توی زندگی روشون هست، دلشون میخواد که از خونه، زندگی، مسئولیت‌ها یه مدتی دور شن. میرن یه چند روزی برای خودشون جایی و بعد برمیگردن. حالا من نمیدونم پلیس این طرز فکر رو از کجا آورده. ما توی پرونده های جنایی همچین چیزی ندیدیم. وقتی یکی خبری ازش نبوده دیگه نبوده. کی بچه‌شو یهو بی خبر ول میکنه میره؟ اونم بچه‌ای که اینقدر عاشقشه. کارشو یهو ول میکنه میره چون خسته شده از مسئولیت ها؟ نه، حداقل به اطرافیانش، به عزیزای تو زندگیش یه خبری میده. به هر حال این حرفی بود که پلیس میزنه. 3 روز گذشته و توی این 3 روز هیچ خبری از جولی نیست و مادر جولی ان همچنان داره با پلیس تماس میگیره، همچنان داره به پلیس میگه که دختر من نیست، نبودش عجیبه. و بالاخره بعد از این 3 روز پلیس تصمیم میگیره که پرونده مفقودی باز کنه. یه اتفاق بدی هم توی همین روزایی که جولی مفقود شده برای پدرش و برادرش میفته. تو همین روزایی که پلیس اصلا به پرونده جولی اهمیتی نمیداد و خانواده‌اش باید این ور اون ور میرفتن سراغ جولی میگشتن، پدر و برادر جولی میرن محل کار جولی به امید اینکه شاید صاحب کارش، مسئول، در واقع اونر اون رستوران از جولی خبر داشته باشه. میرن تا با اون آقا صحبت کنن و اون آقا خیلی بد جوابشون رو میده. وقتی که ازش میپرسن ما هیچ خبری از جولی نداریم، آخرین بار اومده بوده سر کار و دیگه از سر کار برنگشته خونه، برای ما تعریف کن که چی شده، اصلا اون روز اومده بود سر کار یا نه. اون آقا میگه که یه حالتی که مثلا به شماها چه، مگه شماها پلیسی، من واسه چی باید به شماها جواب پس بدم؟ و خب پدر و برادر جولی هم عصبانی‌ان، الان نگرانن، عزیزشون گم شده، دعواشون میشه، درگیری فیزیکی بینشون پیش میاد، کتککاری میکنن و در نهایت برادر و پدر جولی رو دستگیر میکنن. حالا الان شما موقعیت رو تصور کنید. جولی گم شده، پدر و برادرش افتادن توی بازداشتگاه، عصبانی‌ان، ترسیدن، خشمگینن از اینکه پلیس به پرونده جولی اهمیتی نمیده و از جوابی که از صاحب کار جولی گرفتن. حالا الان ان باید بیاد یه چیزی هم بذاره اینا رو در بیاره از بازداشتگاه تا دیگه مشکل رو مشکل به وجود نیاد این وسط. به هر حال بالاخره شنبه شده و پلیس تصمیم میگیره که چند تا نیرو بفرسته تا بیا دقیق تر چک کنن به امید اینکه ببینن چیزی پیدا میکنن یا نه. مجدد ان تمام اون حرفها رو به نیروی پلیس میزنه که اومده بوده خونه جولی رو بررسی کنه. میگه که دختر من مسئولیت پذیر بود، دختر من روز دادگاهش رو از دست داده، بچهش پیش من مونده و من مطمئنم دخترم گم شده. هرگز سابقه نداشت جولی همچین کاری رو بکنه. جولی هر روز با من در ارتباط بود. اما پلیس حرف عجیبی میزنه. میگه که شاید رفته اندرو رو ببینه. اندرو مدتی بود که کارش رفته بود توی لندن و تایم‌های بیشتری رو توی لندن سپری می‌کرد. یه جورایی میشه گفت هر از گاهی میومد خونه. اصلاً یکی از دلایلی که دیگه جولی دلش می‌خواست از این آدم جدا شه همین بود. اصلاً اندرو رو نمیدید. میگفت خب این آدم که بود و نبودش فرقی نداره تو زندگی ما، پس بذار منم جداشم و راه خودم رو برم جلو. حالا الان پلیس میگفت شاید یهو بیخبر بدون اینکه به هیچ کی بگه بچه رو همینجوری ول کرده رفته اندرو رو ببینه توی لندن. ببینید اینجا پلیس تا دم در خونه جولی میاد، یه نگاه خیلی سرسری میندازن، در حد 2-3 دقیقه توی خونه رو گشتن و بعد این کانورسیشنی که براتون گفتم بینشون با مادر جولی پیش میاد و بعدش هم در نهایت میگن پس رفته همسرش رو توی لندن ببینه و خدافظ میرن. جولی خیلی عصبانی بود. حالا سوای این که با اندرو تماس گرفته و اندرو گفته که نه جولی پیش من نیومده، من اصلا جولی رو ندیدم،
ان از اینکه انقدر پلیس بی‌مسئولیت، انقدر بیخیاله، از این موضوع عصبانی شده بود. بلند میشه میره ایستگاه پلیس، میره شروع میکنه داد و بیداد کردن که شماها پس واسه چی دارید حقوق میگیرید، واسه چی دارید ما داریم تکس پرداخت میکنیم، شما اصلا به پرونده دختر من اهمیت نمیدین. و اینجا اون رئیس پلیسی که توی پلیس استیشن نشسته بود تازه میگه اوکی باشه شلوغ نکن، چند تا نیروی پلیس میفرستیم تا دقیق تر توی خونه رو بررسی کنن. بالاخره فرداش یه تیم میفرستن، یه تیم گسترده تر برای تحقیقات کردن در رابطه با مفقودی جولی. دقت کنید الان تقریبا 5 روز گذشته و تازه بعد از 5 روز دارن تحقیقات جدی در رابطه با مفقودی جولی انجام میدن و توی این 5 روز همچنان هیچ خبری از جولی نیست. بعد از 2 روز تحقیقات انجام دادن توی خونه جولی، ان همچنان بیخبره. نمیدونست که پلیس چیزی پیدا کرده، چیزی پیدا نکرده، چیزی دستگیرش شده. به خونه جولی زنگ میزنه چون میدونست که خب الان پلیس داخل خونهشه و پلیس تلفن رو جواب میده. یکی از نیروهای پلیس تلفن رو پاسخ میده و وقتی که ان ازش میپرسه چی شد، آپدیتی شد، به چه نتیجه‌ای رسیدید، چیزی دستگیرتون شد راجع به مفقودی جولی، پلیس خیلی حرف عجیبی به ان میزنه. میگه که ما توی خونه جسدی پیدا نکردیم. اگه منظورت از پیدا شدن جولی جسدشه، نه، ما جسدی تو خونه ندیدیم. خیلی حرف عجیبیه به نظر من. یعنی این آخرین چیزیه که شما باید به یک کسی که چشم به راه یه عزیزه بگید. این چه حرفیه میزنید به یه نفر؟ به هر حال ان رو صدا میکنن، ازش میپرسن آخرین باری که جولی رو دیدی چی تنش بود؟ میگه یه دامن سیاه پوشیده بود با یه پیرنی به رنگ هلویی. فکر میکنم معادل فارسیش همون هلوییه دیگه، رنگ هلویی داریم، نمیدونم، برای من بنویسید. پلیس توی لباسهای جولی دنبال این 2 تیکه لباس میگرده، دنبال یه همچین مشخصاتی، دامنی با چنین مشخصاتی همچین رنگی، اما تنها چیزی که توی لباسها پیدا نمیکنن همین 2 تیکه لباس بود. پس مشخص بود که جولی اون لباسایی رو که تنش کرده بوده و مادرش این لباسها رو تنش دیده بوده که کوین رو به مادرش بده، دیگه بر نگشته خونه که لباسهاشو در بیاره توی کمدش بذاره، چون تو کمدش این لباسها پیدا نمیشد. من همچنان خیلی اصرار داشت که نظریه پلیس نظریه غلطیه که جولی اومده یه سری چیز برداشته و چمدون جمع کرده واسه خودش رفته که یه ذره مثلا یه حال و هوایی عوض کنه، یه بادی به سرش بخوره. به چند دلیل. اولین دلیل این که هیچ کدوم از لباسهای جولی از تو کمد لباسش کم نشده بود. خب گفتیم با مادرش خیلی ارتباط صمیمی داشت. مادرش یه جورایی لباسای جولی رو مثل لباسای خودش کامل میشناخت. میدونست که چه لباسایی داره، چه لباسایی نداره. حتی خیلی وقتا اون برای جولی سعی می‌کرد یه سری لباس ست کنه. خیلی از لباس‌ها رو خودش برای جولی خریده بود. میدید تمام لباس‌ها سر جاشه. کدوم آدمی میاد مثلا چی پک میکنه، ماست و خیار میذاره توی چمدونش، سیب زمینی پیاز میذاره، لباس آدم برمی‌داره دیگه. چجوریه که هیچ لباسی از توی کمدش کم نشده؟ مورد دوم کفشای جولی بود. جولی عاشق کفش بود و کفش زیاد داشت و اخلاقش اینجوری بود که اگر بخواد بره سفر حداقل 2-3 جفت کفش با خودش برمی‌داره. اما کفشاش هم هیچ کدوم کم نشده بود. خب اینم به خصوصیات اخلاقیش نمیخورد. مورد بعدی کیف لوازم آرایش جولی بود. جولی یک کیف لوازم آرایشی داشت که امکان نداشت بخواد سفر بره و این کیف لوازم آرایش رو با خودش نبره. این کیفه به جونش بند بود. الان 1 هفته است که از جولی هیچ خبری نیست و نیروی پلیس هم هیچ چیزی توی خونش نتونسته پیدا کنه. منظورم از این که هیچ چیزی نتونسته پیدا کنه اینه که نتونسته هیچ اثری از قتل یا ورود بازور یا وسایلی که متعلق به یک شخص دیگه‌ای به جز جولی باشه پیدا کنه. در نهایت به خانواده جولی میگن که ما نمیتونیم به شما این ضمانت رو بدیم که جولی الان جاش امنه توی شهر به این بزرگی، نمیدونیم چه اتفاقی براش افتاده، اما تضمین ما به شما که توی خونه خودش اتفاقی براش نیفتاده، چون ما هیچ چیزی به جز لوازم خود جولی توی خونش پیدا نکردیم. هیچ مشخصاتی توی خونه نبود که به ما نشون بده یک شخص دومی وارد خونه جولی شده.
ولی خب این حرف پلیس برای خانواده جولی عجیب بود، به خاطر اینکه یکی از همکارهای جولی شهادت داده بود، گفته بود اون شبی که آخرین بار جولی اومده بود سر کار، ما رسوندیمش جلوی در خونه. پس جولی تا جلوی در خونه اومده. حالا اینکه از جایی که پیاده شده تا دم در ورودی خونه چه اتفاقی براش افتاده معلوم نیست. یه چیز دیگه هم باز این وسط خیلی عجیب بود. دست کلید جولی گم شده بود، نبود. خب این خیلی عجیبه دیگه. دست کلیدا کجاست؟ پیش خود جولیه یا نه دست کلیدا دست یک شخص دیگه ایه؟ anyway خانواده جولی خیلی ناراحت بودن از عملکرد نیروی پلیس. اولا که تقریبا بعد از 1 هفته گم شدن جولی اومدن تازه پرونده رو باز کردن و شروع کردن به گشتن خونش. بعدم این که اصلا انگار این پرونده رو جدی نمی گرفتن. انگار تمام اعضای پلیس نظرشون این بود که نه جولی حالش خوبه، مطمئنیم که جولی رفته و برمیگرده. درسته که به زور با اکراه اومده بودن پرونده رو باز کرده بودن، خونه رو گشته بودن، اما انگار ته باورشون این موضوع نبود و اصلا کیس رو جدی نمی گرفتن. گشتنشون هم به درد خودشون میخورد. مادر جولی بیخیال نمیشد، مدام میرفت اداره پلیس، مدام بهشون شکایت میکرد، میگفت این چه طرز گشتنه، این چه طرز تحقیق کردنه، دختر من گم شده، هیچ وقت سابقه نداشته 7-8 روز از خونه دور باشه، هیچ خبری ازش نباشه. و اون کاراگاهی که روی پرونده بود میگه که خانم شما فکر میکنیم ما بچه‌های 13-14 ساله ایم؟ ما متخصصیم، ما نیروی پلیسیم، معلومه که ما میدونیم داریم چی کار میکنیم. حتی پلیس هیچ علاقه‌ای نداشت در رابطه با گم شدن جولی با خبرنگارها و رسانه‌ها صحبت کنه و این خود ان و چارلی بودن که شروع کردن صحبت کردن با کانال‌های خبری مختلف، با خبرنگارها، به امید اینکه شاید بالاخره یه چیزی دستگیرشون شه یا جولی جایی باشه صداشون رو بشنوه یا کسی جولی رو دیده باشه. توی این مصاحبه هاشون میگن که اگر شخصی جولی رو دزدیده خواهشن اونو به ما برگردونه، حتی پیشنهاد جایزه میدن و باز از اون طرف با فکر به این که شاید جولی گذاشته رفته میگن که جولی اگه داری صدای ما رو میشنوی و شرایط این رو داری که برگردی، خواهش میکنم پیش ما برگرد، ما خیلی نگرانتیم، دلمون برات تنگ شده، کوین پسرت داره خیلی برات بیتابی میکنه. من توی کتابی که داشتم میخوندم مادر جولی میگفت ما اون زمان خیلی امیدوار بودیم که جولی برگرده، زنده باشه، خیلی دلمون میخواست که بدونیم جولی فقط فرار کرده و بعد از این مدت دوباره برمیگرده پیش ما. منتظر بودیم که فقط از در برسه و بهش بگیم که هیچ اشکالی نداره، خوشحالیم که زنده ای. اما از یه طرف نمیتونستیم به همچین چیزی فکر کنیم. ته دلمون میدونستیم که این موضوع صحت نداره، این موضوع درست نیست، چون جولی همچین آدمی نبود که همه چیز رو ول کنه و بره. ما ته دلمون میدونستیم یک اتفاق بدی برای جولی افتاده. من خیلی هم تحقیق کردم که ببینم توی این تایمی که جولی گم شده اندرو چی کار میکرده. فقط فهمیدم که بیشترین تایم لندن بوده، چند بار میاد کوین رو نگه میداره اما باز دوباره برمیگرده لندن و یه حالتی بودش که حالا خیلی براش اهمیتی نداشت که جولی گم شده. یه جورایی اصلا انگار جولی نقش پررنگی تو زندگی اندرو نداشته. سه ماه بزنیم جلو. الان 3 ماهه که گذشته و هیچ خبری از جولی نیست. خانواده جولی با اندرو تماس میگیرن و میگن که شاید تا سالیان سال خبری از جولی نشه. تکلیف کوین میخواد چی شه؟ کوین که نمیتونه تا ابد با ما زندگی کنه، پدرم داره دیگه. و قرار میشه که اندرو از لندن برگرده بیاد و کوین رو نگه داره. میاد میرسه کوین رو میگیره از خانواده جولی و پلیس هم دیگه این اجازه رو بهشون داده بود برن داخل خونه و دیگه به زندگیشون ادامه بدن، چون مطمئن بودن که تو خونه که چیزی پیدا نکردیم. اندرو میره همون روز اول به محض ورودش داخل خونه احساس میکنه یه بوی خیلی بدی داره توی خونه میاد و خب پیش خودش میگه 3 ماه هیچکی از این خونه استفاده نکرده دیگه، احتمالاً چاه دستشویی زده بالا. تماس میگیره با مادر جولی چون نمیدونست که باید چی کار کنه، چجوری تمیزکاری انجام بده. مادر جولی میگه که اگر که دستشویی یه ذره بو میده برو یه ذره سفید کننده و وایتکس و اینجور چیزا بردار بریز، بو میره، چون چند ماه کسی استفاده نکرده احتمالاً چاه زده بالا. اندرو این کار رو میکنه ولی تغییری توی بو به وجود نمیاد.
فرداش میشه مادر جولی به هوای اینکه یک آپدیتی بگیره، حال کوین رو بپرسه، ببینه آیا اندرو حالش خوبه، همه چیز اوکی، چیزی نیاز داره یا نه، با خونشون تماس میگیره. اندرو گوشی رو برمیداره، به اندرو میگه که همه چی اوکی، خوبه، اون بویی که گفتی رفت، اوکی شد اون کاری که کردم و اون کاری که بهت گفتم رو بکنی. اندرو میگه نه من اون کارو کردم ولی هنوز بو خیلی شدیده. مادرش میگه که بذار خودم میام بررسی میکنم. دلش هم یه ذره برای کوین تنگ شده بود. میرسه خونه جولی و اندرو و من یه چیزی رو فراموش کردم در طول پرونده بهتون راجع به مادر جولی بگم. مادرش یک پرستار بازنشسته بود. به مدت 20 سال پرستاری کرده بود و تجربه خوبی هم داشت. این به این معناست که ان با بوی جسد آشنا بود و به محض اینکه وارد خونه میشه، بوی بد به مشامش میخوره، میفهمه که این بوی چاه و دستشویی نیست، بوی چاه گرفتگی نیست، بوی جسده. هرچند نمیخواست باور کنه، نمیخواست قبول کنه، اما میدونست که این بوی جسده. ان همچنان امید داشت که اوکی باشه، بوی جسده، شاید یه حیوانی یه جا توی خونه مرده و حالا بوش زده تو کل خونه. اما من یه چیزی رو بهتون بگم راجع به بوی جسد. بوی اجساد حیوانات با بوی جسد انسان فرق داره. من یه تحقیقی رو داشتم میخوندم و مشخص شده بود که اصلی ترین دلیلی که سگ‌های انسانیاب میتونن اجساد رو پیدا کنن همین تفاوت بوی جسد انسان‌ها و حیوان هاست. به خاطر اینکه خب ارگان‌های داخلی آدم‌ها فرق میکنه و حالا خیلی مسائل علمی دیگه که الان نمیخوام واردش بشم، بوی جسد انسان متفاوته و افرادی که به عنوان مثلا نیروی پلیس کار میکنن، افرادی که به عنوان پزشک، به عنوان پرستار توی چنین شرایط و موقعیت‌هایی کار کردن، تفاوت بو رو میفهمن چون دماغشون با بوی جسد انسان آشناه. از طرف دیگه هم ان یکسره به خودش دلداری میداد که نه، این بوی جسد انسان نیست که نیروهای پلیس چند روز خونه رو گشتن 3 ماه پیش، هیچی پیدا نکردن. چطور امکان داره جسد توی این خونه باشه و نیروی پلیس پیدا نکرده باشه؟ نه، احتمالاً دماغ من داره اشتباه متوجه میشه. من وارد دستشویی میشه به امید اینکه بتونه منبع بو رو پیدا کنه. هر چند وقتی که پاشو میذاره توی دستشویی بو شدیدتر شده بود. میذاره دور و بر دستشویی رو نگاه میکنه، این ور اون ور رو میبینه و همینطوری که داشت میچرخید توی دستشوی حموم، پاش میخوره به وان حموم. پاش که میخوره یه بوی خیلی بدی بلند میشه. تعجب میکنه. میره وای میسه کنار وان حموم و با پاش چند تا ضربه دیگه میزنه. میبینه با هر ضربه ای که داره میزنه بو داره شدت میگیره. منبع این بو از هر جا که بود قطعاً مربوط بود به همین وان حموم. من اینجا یک توضیح مختصری در رابطه با مدل نصب کردن وان بدم بهتون. ممکنه خیلی از مخاطب‌ها در رابطه با نصب کردن وان و اینکه چه جوریه اطلاع نداشته باشن. حالا عکساش هم براتون میذارم. البته این عکس‌ها عکس صحنه جرم نیست، فقط نمونه عکس برای اینه که بتونید بهتر تصویر سازی کنید. ببینید وانهای حموم اونجوری که ما از بیرون نگاه میکنیم نیستن، بعضیاشون، یعنی کلشون وان نیست، یه بخشش وانه و دور تا دورش به اصطلاح میگن پنل گذاشته میشه، کاشی های مختلف گذاشته میشه و بهشون ریموویبل پنل میگن. یعنی شما میتونید که این کاشی ها رو جدا کنید و مادر جولی هم همین کارو میکنه. وقتی ضربه میزنه به وان حموم و میبینه که بوی بد داره ازش بلند میشه، میره یه چیزی میاره، این پنل ها رو از هم جدا میکنه و به محض اینکه این پنل ها رو برمیداره با یک جسد روبرو میشه، یه بدنی که دور تا دورش پتوی کشیده شده بود و بوی بسیار بدی میداد. ان میره عقب، شروع میکنه فریاد زدن و همینطوری که داشت نان استاپ جیغ میزد از پله ها میره پایین. اندرو رو صدا میکنه و با فریاد میگه که جولی زیر وان حمومه، جولی زیر وان حمومه. اندرو باور نمیکنه، فکر میکنه که ان زده به سرش و میگه اوکی تو پایین باش، کوین رو نگهدار، بذار من میرم بررسی میکنم. ولی وقتی اندرو هم میره بالا میبینه نه، واقعا یک جسد زیر وان حمومه. اما بازم اینجا نمیخواست قبول کنه که این جسد متعلق به جولیه. از پله ها میره پایین و به ان میگه شاید جسد متعلق به یک شخص دیگه ایه
ما که مطمئن نیستیم. به هر حال با پلیس تماس میگیرن تا نیروی پلیس بیاد و این موضوع رو دقیق‌تر بررسی کنن. پلیس میاد، وارد حموم میشه، این پنل ها رو بر میداره و میبینن که بله، متاسفانه جسد متعلق به جولیه. خیلی دردناکه. 3 ماه تمام جسد جولی توی همون خونه‌ای بود که نیروی پلیس تلفن رو برداشته و به مادر جولی گفته اگه فکر کردی که ما جسد توی خونه پیدا کردیم، نه، ما جسدی پیدا نکردیم. و بعد دوباره چند روز بعد توی یک بیانیه‌ای برگشتن به مادر جولی گفتن که ببین، ما نمیدونیم جولی کجاست، شاید هر جای شهر باشه، شاید جونش در خطر باشه، اما با اطمینان میتونیم این رو به شما بگیم که توی خونه هیچ چیزی نیست. خونه هیچ ارتباطی به مفقودی جولی نداره، با اطمینان. و این واقعا کمکاری پلیس رو داره میرسونه. چطور شماها فراموش کردید زیر وان رو بگردید؟ اصلا یکی از نقاطی که معمولاً آدم‌ها سلاح، مواد مخدر یا جسد قایم میکنن زیر همین ریموویبل پنلاست که بعضی از وانها دارن. همه وانها اینجوری نیستن. وانهای جدید استایلشون یه جوری فرق میکنه، من داشتم بررسی میکردم. اما شما نیروی پلیسید، باید این جاهای مخفی به قول خودمون بدونید. تنها جایی که شک نکردید همونجا بوده. تمام این مدت ان داشته با خودش فکر میکرده که چی به سر جولی اومده، آیا دزدیده شده، آیا داره اتفاقهای بد براش میفته، اگر به قتل رسیده جسدش کجاست، چرا هیچ کس هیچ خبری از این دختر نداره. و اینا همه در حالی که جسد دخترش توی خونه خودش بوده، زیر وان حموم. خیلی خیلی جای سوال داره واقعا نحوه عملکرد پلیس توی این پرونده برای من. شما 29 نفر نیروی پلیس توی خونه فرستاده بودید که چند روز بگردن، یعنی 1 نفر از اون 29 نفر عرضه این رو نداشتن که جسد توی خونه پیدا کنن و ان باید کسی باشه که جسد دختر خودش رو پیدا کنه. و طبق گفته ان، این بو همیشه توی دماغش مونده بود. میگه که این بو هرگز از دماغ من خارج نشد. من تا مدت‌ها وقتی میرفتم توی حموم، وقتی وان حموم میدیدم، حالم بد میشد و اون بو میومد توی خاطرم. برگردیم به جسد جولی. جولی کاملا برهنه بود و مشخص بود که تجاوز جنسی هم روش صورت گرفته. تا چند ساعت بعد پلیس مدام داشت از اندرو سوالهای مختلف میپرسید. سوال که چه عرض کنم، بهتره بگیم داشتن با اندرو بازجویی میکردن. این در حالی بود که خانواده جولی مطمئن بودن اندرو ربطی به این پرونده نداره، حتی 1000% هم باعث قتل جولی نبوده. درسته که داشتن از هم جدا می شدن، اما جدایشون اونقدر جدایی بدی نبود، رابطه بینشون رابطه بدی نبود که با دعوا و داد و بیداد باشه. فقط دیگه دیده بودن از یه جایی به بعد بهتر مسیرشون از هم جداشه توی این زندگی. عجیب بود که چرا نیروی پلیس الان گیر داده بود به اندرو و خیلی داشت سوال پیچش میکرد. واضح ترین دلیل در واقع توجیه اندرو هم این بود که اصلا اون تایم لندن بود، شاهد داشت. خبر کشف جسد جولی مثل بمب توی اخبار میتره که میشه تیتر اول تمام روزنامه ها، تیتر اول تمام خبرها، و اونم چطوری؟ با یک تیتر هرس درار که کاراگاه ها بالاخره جسد جولی رو پیدا کردن. و این در حالیه که ما میدونیم کاراگاه ها پیدا نکردن، مادرش جسد رو پیدا کرده. اتفاقا ان خیلی ناراحت میشه مادر جولی و میره با یه سری از خبرنگارا صحبت میکنه، میگه این چه تیتری زدین؟ یعنی چی؟ کدوم کاراگاه ها؟ کدوم پلیسا؟ من کسی بودم که جسد دخترم رو پیدا کردم. و این خبرنگارا میگن نیروی پلیس به ما گفته که ما باید اینجوری تیتر بنویسیم. برای کوین هم روزای عجیب و سختی بود. از یه طرف خب مدتی بود که مادرش رو ندیده بود، نمیدونست مادرش کجاست، چه اتفاقی براش افتاده. از طرف دیگه ان و چارلی و همینطور پدرش اندرو اصلا نمیخواستن کوین رو از اون سن با این مسائل، با این اتفاق تلخ آشنا کنن. نمیخواستن از اون سن بهش چنین خبری رو بدن و واقعا نمیدونستن چی کار کنن. چون نمیتونستن هم بهش بگن که یهو دیگه مامان نداری. در نهایت به کوین میگن که مادر توی حموم بوده، داشته دوش میگرفته، لیز خورده، سرش خورده به لبه حموم و الان دیگه رفته بهشت. این رو هم من اضافه کنم، کوین تا زمانی که نوجوان بود واقعا فکر میکرد این اتفاق برای مادرش افتاده. فکر میکرد مادرش بر اساس یک حادثه جونش رو از دست داده، تا اینکه یک روز توی مدرسه یکی از همکلاسیاش بهش میگه میدونستی مامانت اتفاقی نمرده؟ میدونستی مامانت به قتل رسیده؟
و کوین حالتی بود که نه چرا چرت و پرت میگی و این دوستش تیتر روزنامه ها رو به کوین نشون میده. اونجا تازه کوین میفهمه که چه اتفاق تلخی برای مادرش افتاده و به نظر من این یکی از بدترین راه و روش هاست برای یک شخصی که توی دوران نوجوانی هم هست و بفهمه که مادرش چه بلایی سرش اومده. در واقع حادثه نبوده، به قتل رسیده، خیلی هم بد به قتل رسیده. به نظر من پدرش اندرو باید وقتی که میدید کوین دیگه به دوره نوجوانی رسیده این خبر رو زودتر به کوین میگفت، چون باز اگر از پدرش میشنید بهتر از این بود که تو مدرسه اینجوری از یکی بشنوه. چند هفته از پیدا شدن جسد جولی گذشته بود و نیروی پلیس یه مردی رو دستگیر میکنه به نام بیلی دانلاپ به اتهام قتل جولی. چی شده بود که پلیس به بیلی شک کرده بود؟ توی اون پتویی که جسد جولی پیچیده شده بود یه سری الیاف پیدا کرده بودن که مال یه لباس ورزشی خاص بود. پلیس میره سراغ اون تیم ورزشی و سابقه تمام اعضای تیم رو چک میکنه و از همه بدتر، یعنی تنها کسی که توشون خیلی سابقه خرابی داشت بیلی بود. بیلی سابقه واقعا افتضاحی داشت توی اون محله، خلافای ریز و درشت زیاد میکرد. وقتی که اخبارش پخش میشه که پلیس بیلی رو به عنوان مظنون دستگیر کرده، خیلی‌ها موافق بودن که پلیس مظنون درستی رو گرفته. میگم واقعا سابقه قضایی خیلی بدی داشت. یکی دیگه از چیزایی که بیلی مظنون اصلی بود برای پلیس و همه هم با این موضوع موافق بودن این بودش که بیلی یه دوستی داشت به اسم مارک. این مارک خونش دقیقاً چسبیده بود به خونه جولی و بیلی خیلی وقتها توی خونه مارک رفت و آمد میکرد. توی یه سری منابع ذکر شده بود که مارک یک اتاقی رو اجاره داده بوده به بیلی. توی یه سری منابع دیگه گفته شده بود که نه، بیلی با دوست دخترش زندگی میکرد، اما خیلی وقتها زمانی که با این دوست دخترش به مشکل میخورد میومد و چند روز خونه مارک پیش رفیقش میبود، که من خودم به دومیه بیشتر میتونم تکیه کنم، چون که بیلی یه خونه‌ای با دوست دخترش داشت، خونه مشترک داشت. کسی که خونه مشترک داره که دیگه نیاز نداره بره دوباره یه اتاق از کسی اجاره کنه. اما ارتباطش با این دوست دخترش هم خیلی بد بود. یک سره با هم دعوا داشتن. این دعواها هم به خاطر زورگویی‌ها و قلدری‌های خود بیلی بود. خب به هر حال بیلی که خونه مارک رفت و آمد داشته باشه مدام، خیلی نزدیک به صحنه جرم دیگه. یه آدم خیلی راحت میتونه از این خونه بره به یه خونه دیگه یک قتلی انجام بده و چون مسافتش کمه دیگه خیلی آثار جرم رو هم از بین ببره و باز برگرده خونه دوستش. حتی یه چیز خیلی عجیب، اون روزای اولی که مادر جولی داشت خیلی دنبالش میگشت، گفتیم میره از همسایه ها دونه دونه میپرسه، باشون صحبت میکنه، به خونه این مارک هم میاد تو خونه مارک. اون روزی که خونه مارک بود داشت باهاش صحبت میکرد، بیلی هم اونجا بود و مارک و بیلی میگن که نه، ما خبری از جولی نداریم. حتی خود پلیس وقتی با در همسایه صحبت میکنه با بیلی هم بازجویی میکنن، چون اون روزی که جولی مفقود شده جزو روزهایی بود که بیلی پیش مارک دوستش داشت زندگی میکرد. از بیلی میپرسن که تو دیشب کجا بودی و میگه که من که دیشب اصلا خونه نبودم، من تازه ساعت 2 نصف شب رسیدم. از مارک این موضوع رو میپرسن، مارک میگه آره درسته، بیلی راست میگه، دیشب دوربر ساعت 2 بود اومد خونه من. اما بعدن وقتی که بیلی میشه مظنون اصلی پلیس، مارک شهادتش رو عوض میکنه. میاد به پلیس میگه واقعیت اینه که بیلی اون شب اصلا نیومده خونه من و من ندیدمش. بهش میگن چرا شهادت دروغ دادی؟ میگه خب من فکر نمیکردم موضوع انقدر جدی باشه، فکر میکردم جولی به زودی برمیگرده. و وقتی که اون شب پلیسا ازم سوال پرسیدن خیلی اهمیت ندادم به اینکه این سوالا برای چیه و یه جورایی سرسری جواب دادم. اما الان که خبر قتل جولی رو شنیدم و توی این چند روز بیشتر با خودم فکر کردم، یادم اومد که من اشتباه به پلیس شهادت داده بودم. اون شب اصلا بیلی نیومده بود خونه من. اما من فکر میکنم دلیل اصلی عوض شدن شهادت مارک این بوده که اولش پیش خودش فکر کرده خب حالا یه کسی مفقود شده و برمیگرده خونه و چرا من هوای دوستمو نداشته باشم، پشت بیلی در میام، پشت رفیقمو میگیرم، به خاطرش شهادت دروغ میدم.
ولی بعدش که خبر قتل جولی رو شنیده، دیده پرونده رسما تبدیل شده به یک پرونده قتل و اگر که بخواد به این شهادت دروغش بچسبه پای خودش هم گیر میشه و میتونن اونو به اتهام همکاری توی قتل دستگیر کنن یا حتی شهادت دروغ دادن، تصمیم میگیره بیاد پیش پلیس و راستشو بگه. این حالا برداشت شخصی خود من از شهادت دوستش مارکه. پلیس تصمیم میگیره روزی که جولی گم شده بود، در واقع از بعد از ظهرش رفتار بیلی رو بیاد چک کنه تا شب، تا ببینه شاید به یک خط زمانی خاصی برسه و میبینن که خب بیلی از بعد از ظهرش با دوستاش رفته بوده توی یک استریپ کلاب از این کلاب هاییه که بعضی از رقاص ها توش لباساشون رو در میارن و برهنه میرقصن. بعدش توی اون بار دعوا شده، به خاطر دعوایی که کردن، زیاد از حد مشروب خورده بود، مست بود، دعوا کرده بود، پرتش کرده بودن بیرون. این رو من راجع به بیلی بهتون بگم، بسیار آدم بدرفتاری بود، بسیار قلدر بود، بسیار زورگو بود و وقتی که مشروب میخورد این قلدری کردناش خیلی بیشتر میشد. اون شب هم مشروب خورده بود و حالتی بود که سرش درد میکرد برای دعوا. میدونید از نوعی بود که خیلی دوست داشت همه ازش حساب ببرن، لذت میبرد وقتی میدید آدم‌ها ازش ترسیدن. به هر حال اون شب توی اون روز بعد از ظهر توی اون استریپ کلاب دعواش میشه، با یکی پرتش میکنن بیرون، توی خیابون با یکی دیگه دعواش میشه. این دعواش با اون آدم توی خیابون انقدر شدید میشه که هم میخوره هم میزنه. وضعیت دوستاشون خیلی خراب بود، یعنی اصلا میبرنشون بیمارستان به جای اداره پلیس. و خود بیلی هم یه زخم خیلی بزرگی بالای پیشونیش به وجود میاد. اون طرف مقابلم که بیچاره اصلا آشولاش شده بود دیگه. حالا من نمیدونم اون آدم چرا از بیلی شکایت نمیکنه، شاید خودش سابقه قضایی داشته، نمیخواسته با پلیس درگیر شه، ولی به هر حال از بیمارستان بیلی دیگه نمیره اداره پلیس و مرخص میشه. بر اساس بررسی‌های پلیس دور و بر ساعت 1:30 بود که از بیمارستان میزنه بیرون و بعد از اون بر نمیگرده خونه مارک. در واقع مشخص نیست بعد از ساعت 1:30 شب که از بیمارستان اومده بیرون کجا رفته، چی کار کرده. حالا ساعت 1:30 چه زمانیه؟ دقیقاً همون تایمیه که شیفت کاری جولی تموم میشد. گفتیم توی پیتزا فروشی کار میکرد دیگه، از 5 بعد از ظهر تا نصف شب پیتزا دلیوری میکرد. تایم کارش تموم شده بود و برگشته خونه. الان بیلی اصلی ترین مظنون این پرونده است و حکم بازرسی خونش رو هم میگیرن. میرن شروع میکنن خونش رو گشتن و ته آشپزخونش یه قسمتی بود، یه حالت لاندری روم بهش میگن. ماشین لباسشویی یه بخش هایی هست که شما میتونی لباس هایی که شستی رو پهن کنی. قاطی یه سری لوازم چی پیدا میکنن؟ دست کلید جولی. دست کلیدی که ما گفتیم گم شد و هیچ وقت هم پیدا نشد. این دست کلید رو میبرن برای آزمایش. یه سری از لباسهای بیلی رو هم میبرن برای آزمایش. روی دست کلید اثر انگشت بیلی وجود داشت و بعد از بررسی و آزمایش لباسهای بیلی میبینن الیاف یکی از لباساش دقیقاً یکیه با الیافی که توی صحنه جرم لای پتویی که جسد جولی رو پیچیده بودن. حتی یه سری مو توی صحنه جرم پیدا کرده بودن که این موها هم دقیقاً با موی بیلی یکسان بود. این رو هم فراموش نکنیم که پرونده یک مقدار قدیمیه و اون موقع خیلی بر اساس تست های دی ان ای نمیتونستن جواب 100% بگیرن. اما خیلی هم به تست دی ان ای نیاز نداشتن، انقدر مدارک و شواهد کامل بود که همه چیز داشت داد میزد بیلی شخصیه که قاتله. الان پلیس خیالش راحته که اوکی ما دستمون پره، یک عالمه مدرک داریم و این آدمو با خیال راحت میتونیم بکشونیم به دادگاه. اما خود بیلی قبول نداشت و اعلام بیگناهی میکنه. حتی تمام مدت توی دادگاهاش نظریه خودش و وکلاش این بود که پلیس برای من پاپوش درست کرده. پلیس رفته این مدارک رو جاساز کرده تو لوازم من. پلیس نمیدونه قاتل جولی کیه و داره این کارو میکنه که پرونده رو واسه خودش ببنده، تقصیرا رو از گردن خودشون بردارن بندازن گردن منی که سابقه قضایی داشتم چندین و چند بار و حالا خلافهای ریز و درشت کردم. از اون طرف دلیل مرگ جولی مشخص نبود، به خاطر اینکه یادتون نرفته دیگه 3 ماه بعد از قتل
جسد رو پیدا کردن. خب توی این 3 ماه پوسیدگی اتفاق افتاده، جسد تجزیه شده و نمیتونستن دقیقاً بفهمن دلیل مرگ جولی چیه. خود بیلی هم که حرف نمیزد، میگفت اصلا من این کار رو انجام ندادم، من قاتل نیستم، یکی دیگه قتل رو انجام داده، پلیس داره میندازه گردن من. دلیل اصلی هم که اینجوری با وکیلاش داشتن مانور میدادن که پاپوش درست کردن همین 3 ماهی بود که پلیس گند زده بود و کمکاری کرده بود. همین 3 ماهی بود که پلیس نتونسته بود جسد رو پیدا کنه. 3 ماه فاصله افتادن بین زمان قتل و پیدا شدن جسد میتونه حاشیه‌های زیادی رو توی یک پرونده به وجود بیاره، اگر که شخص قاتل یا مظنون وکلای خوبی داشته باشه. وکلای بیلی میگفتن چجوری پلیس تا الان توی این 3 ماه هیچ جسدی نتونسته پیدا کنه، حالا به محض اینکه پیدا کرده یهو اومده سراغ بیلی و داره همه چیزو میندازه گردن بیلی. از کجا معلوم دست کلید خود پلیس ننداخته باشه تو خونه بیلی، جاساز نکرده باشن؟ از کجا معلوم الیافو از لباسهای بیلی بر نداشته باشن و گذاشته باشن توی صحنه جرم؟ در رابطه با جسد جولی، آثار تجاوز که خیلی مشهود بود، یعنی بعد از بررسی پزشکی قانونی اصلا شکی دیگه وجود نداشتش که به جولی تجاوز صورت گرفته، اما نمیتونستن دلیل 100% مرگ رو بگن به خاطر همون پوسیدگی که واسه جسد اتفاق افتاده بود. ولی مثلا چیزهایی مثل شکستگی استخون و اینا به وجود نیامده بود. مثلا جمجمه جولی سالم بود، چیزی به سرش اصابت نکرده بود، جاییش نشکسته بود و در نهایت میگن احتمال زیاد جولی شاید بر اثر خفگی جونش رو از دست داده. بیلی دانلوف الان توی زندان منتظر تا دادگاهاش برگزار شه و نسبت به پرونده هایی که تا الان با هم بررسی کردیم، بیلی جزو اون شخصیت های واقعا عجیبه، جزو اون شخصیت هایی که هر چقدر باهاش بیشتر آشناشیم بیشتر ترسناک میشه و من یه ذره میخوام شخصیت بیلی رو، زندگیش رو براتون بیشتر باز کنم. یه مثال میزنم که بهتر بتونید متوجه شید. یادتونه گفتیم که بیلی سابقه جنایی داشت، سابقه خشونت داشت و کلاً اطرافیان اون رو به عنوان یک آدم خیلی بد رفتار میشناختن. اما اونجوری نبودش که همیشه توی تمام شرایط عصبانی باشه. وقتی که زمان درست و مناسب رو پیدا میکرد و میدید موقعشه که رفتارش رو خوب کنه، تبدیل میشد به یه مرد محترم، یه مرد خوش رفتار. و این سویچ کردن بین رفتار خیلی خوب و خیلی بد به این سرعت میتونه واقعا ترسناک باشه. میتونه خیلی ها رو گول بزنه، میتونه خیلی ها رو به دام بندازه. یادتونه گفتیم یک دوست دختری داشت و خیلی وقتا با دوست دخترش با هم به مشکل میخوردن، برای همین میرفت خونه اون دوستش مارک. رابطش با دوست دخترش جوری بود که تمام مدت داشت خشونت به دوست دخترش نشون میداد، تمام مدت داشت کتکش میزد. به معنای واقعی دوست دخترش مدام تحت خشونت خانگی بود از سمت بیلی و وقتی میرفت به اطرافیان این موضوع رو میگفت مثلا بیلی منو زده، میگفتن چرا صورتت کبوده، میگفت بیلی کرده، چرا دستت کبوده، میگفت بیلی کرده. همه اینطوری بودن که نه بابا بیلی، نه اون که خیلی مرد محترمیه، چی داری میگی تو؟ و به دوست دخترش شک میکردن که داره دروغ میگه. یعنی ببینید بیلی اینجوری سیاست داشت، اینجوری سویچ میکرد روی کاراکتر A و کاراکتر B به اصطلاح. اما این رو هم بگم صحبت از دوست دخترش شد، الان خیلی خوشحال بود که بیلی به اتهام قتل دستگیر شده و تمام مدت داشت آرزو میکرد که بیفته زندان و از زندان نیاد بیرون، بلکه بتونه یک نفسی بکشه، نفس راحت از دست این آدم پر از خشونت. البته من باید این رو هم ذکر کنم، بیلی کلاً عادت داشت به زنای اطرافش خشونت نشون بده و مورد آزار و اذیت‌های جنسی و جسمی قرارشون بده. به قبل از این دوست دخترش توی روابط دیگه هم من داشتم چک میکردم همینجوری رفتار میکرد. یعنی این آدم سابقه بلند مدتی داشت توی نشون دادن خشونت به زنان. به هر حال دادگاه‌های بیلی آغاز میشه و دادگاه‌ها خیلی برای مادر جولی سخت بود، به خاطر اینکه گفتیم اولین نفری بود که جسد جولی رو پیدا کرده بود. حالا باید توی دادگاه می اومد تمام این جزئیات رو به دادگاه تحویل میداد، دوباره این خاطرات رو مرور میکرد، همه رو تعریف میکرد
و خب این خیلی سخته دیگه، مرور تمام این چیزها. توی دادگاه ان میگه من هنوز که هنوزه بوی جسد جولی رو زیر دماغم حس میکنم، این بو هرگز از ذهن من پاک نمیشه. من خیلی از شبا کابوس میبینم، کابوس اون اتفاق رو. به خاطر میزان خشونت بالایی که توی کیس جولی وجود داشت و همینطور نحوه پیدا شدن عجیب جسد بعد از 3 ماه، در حالی که نیروهای پلیس چندین و چند روز خونه رو گشته بودن و تمام این اتفاقات، خیلی پرونده جولی ترند شده بود اون سالها، همه جا پخش شده بود، تمام روزنامه ها، تمام کانال های خبری فقط و فقط از جلسه های دادگاه بیلی صحبت می کردن. و خب وقتی این اتفاق میفته یه بدی داره. اون بدی هم اینه وقتی اینجوری میشه تمام اتفاقات باید مورد بررسی قرار بگیره. تمام جزئیات در رابطه با شخص مقتول میاد وسط. اینکه کی بود، چی بود، دوران کودکیش چطوری بود، سر کارش چطوری بود، با خانواده‌اش چجوری بود. میدونید شخصی ترین مسائلی که خیلی از ماها دوست نداریم هرگز عمومی بشه. اما خب حالا چون این پرونده باید بررسی بشه، چون این پرونده خیلی ترند شده، چون همه دارن به جزئیات این پرونده میپردازن، باید همه چیز رو بررسی کنن. و خانواده جولی هم چاره ای نداشتن، نمیتونستن شکایت کنن، نمیتونستن بگن که نه ما دوست نداریم جزئیات زندگی دخترمون. مثلا یه چیزی که خیلی توی پرونده جولی گاسیپ شده بود این بودش که جولی آدم خیانتکاری بوده، آدم هرزه‌ای بوده و اصلا واسه همینم جونش رو از دست داده. حالا این حرف از کجا میاد؟ از اونجایی که در طی این بررسی ها میفهمن جولی با یک پسری در ارتباط بوده و هر از گاهی با هم سکس داشتن. این ارتباط اونطوری نبوده که عاشق و معشوق شده باشن، اما خب چند بار همو دیده بودن، چند بار رابطه جنسی برقرار کرده بودن و همه میگفتن جولی که الان مقتوله زن هرزه‌ایه و نباید این کارو میکرد چون همسر داشت. اوکی، از کجا میدونید اندرو توی لندن با بقیه نمیخوابیده؟ از کجا میدونید اندرو توی لندن با کسی سکس نمیکرده؟ چه ربطی داره؟ حالا اینکه یه نفر توی رابطش با یکی دیگه بره سکسی بکنه اصلا چیز شخصی خودشونه، چه ربطی داره به موضوع قتل؟ به علاوه اینکه ما فراموش نکنیم جولی و اندرو واقعا سنشون کم بود، چششون رو باز کردن با هم آشنا شدن و اصلا جوونی نکرده بودن. من اینو اول پرونده براتون منشن کردم و خیلی طبیعیه یک کسی که پارتنرش اصلا کلن بیخیالش شده، رفته داره توی یک شهر دیگه برای خودش کار میکنه، زندگی میکنه، شاید چند ماه بار بیاد بهش سر بزنه، نیاز جنسی داره و بخواد بره با یک کس دیگه. میگم اصلا این موضوع که خوبه یا بده بین خود آدم هاست، بین روابطشونه و ربطی نداره، قتل رو توجیه نمیکنه. حقش بود که بمیره چون مثلا با یه نفر چند بار خوابیده بود، سکس کرده بود. البته که منابع خبری هم خیلی پر و بال میدادن به این غیبت ها، خیلی دروغ پخش میکردن. میدونید یه حالتی بود که فقط الان که این موضوع ترنده ما هم تیتر بیشتری چاپ کنیم، فروش بیشتری واسه روزنامه هامون داشته باشیم. حالا اصلا مهم نیست که ما داریم راجع به زندگی واقعی آدم ها صحبت میکنیم، مهم نیست که ما داریم با آبروی آدم ها بازی میکنیم. همچنین یه چیز دیگه هم در طول پروندهشون مشخص میشه، اینکه جولی تقریبا 1 ماه قبل از اینکه به قتل برسه 1 بار با بیلی سر قرار رفته بود و حتی 1 بار هم با هم سکس میکنن. اما به مرور زمان رفتارهای غلط، الگوهای رفتاری اشتباه و نادرست رو توی بیلی میبینه و تصمیم میگیره که دیگه باهاش ارتباطش رو ادامه نده. 10 روز قبل از مرگش آخرین باری بود که بیلی تلاش میکنه تا این رابطه رو با جولی نگه داره، اما جولی دست رد بهش میزنه. دلیلش چی بود؟ یکی از دوستای جولی میاد توی دادگاه و یک شهادتی میده. میگه که من وقتی فهمیدم جولی داره با بیلی قرار میذاره و 1 بار هم باهاش سکس کرده، بهش گفتم که جولی بیلی آدم مناسبی برای تو نیست. و جولی اینطوری بودش که آره احساس کردم یه ذره رفتارش عجیب غریبه، ولی خب حالا تو چرا داری این حرفو میزنی؟ دوستش میگه خب اولا که این آدم خیلی سابقه بدی داره، به زنهای اطرافش خیلی خشونت نشون میده، دومی که دوست دختر داره. و جولی حالتی بود که نه بابا دوست دختر داره، من اصلا نمیدونستم. و اونجا میشه که دیگه شروع میکنه دست رد زدن به بیلی. ناراحت شده بود از اینکه بیلی توی یک رابطه دیگه است و حالا اومده سراغ اون.
ولی خب ما از افرادی که کنترلگر هستن، انگر ایشو دارن، مشکل کنترل خشم دارن، خلافکارن، زورگوان، قلدرن، دوست دارن که همش حالت از بالا به بقیه نگاه کنن، زور بگن، دیدیم وقتی یکی بهشون دست رد میزنه این اصلا تو کتفشون نمیره و براشون یه حالت عقده میشه، اینجاشون گیر میکنه که یعنی چی؟ تو کی باشی که بخوای مثلا به من دست رد بزنی؟ تیم وکلای بیلی از این موضوعی که قبلا این دو نفر با هم سکس کرده بودن سوء استفاده میکنن برای پیدا شدن الیاف لباس بیلی و موهاش توی صحنه جرم. میگن که خب این دو نفر همو دیده بودن یه بار تو خونه جولی با هم سکس کرده بودن و احتمالاً از همین پتو هم استفاده کرده بودن، همین پتویی که الان جسد جولی دورش پیچیده شده. طبیعی موی بیلی یا الیاف لباسش به این پتو چسبیده باشه. این به این معنا نیست که بیلی قتل رو انجام داده. وقتی از بیلی میپرسن که اون شب رو تعریف کن، میگه که من راجع به اون شب هیچ چیزی یادم نمیاد، من بیش از اندازه مست بودم. اما وقتی پلیس با اطرافیان بیلی بیشتر صحبت میکنه و اونا به عنوان شاهد میان توی دادگاه، میگن که آره بیلی اون شب توی اون استریپ کلاب مشروب خورده بود، مست بود، اما نه اونقدری که نفهمه داره چی کار میکنه. به قول خودمون سیامست نکرده بود. اتفاقا حواسش به رفتارش بود، حواسش به حرفاش بود، حتی اونطوری نبود که موقعی راه رفتن تلو تلو بخوره. و خود من هم راجع به این موضوع یه چیزی بهتون بگم. ببینید شخصی که خیلی مست باشه، الان بیلی داره میگه من انقدر مست بودم که اصلا اون شبو یادم نمیاد دیگه. شخصی که مست باشه که اصلا نمیتونه یک قتلی انجام بده، خونه رو تمیز کنه، آثار جرم رو از بین ببره، همه چیز رو مرتب کنه و بعدش پاشه بره بگیره بخوابه مثلا. نه، معمولا یه کسی که اونقدر مسته خودش اصلا خوابش میبره، یه جا میفته. پس من خریدار این حرف بیلی نیستم. بزنه یکی رو بکشه، حالا اگر مرگ بر اساس همون خفگی باشه، خفش کنه، جسد رو ببره زیر کاشیای وان رو برداره، زیر وان قایمش کنه، کاشیا رو بذاره، خونه رو مرتب کنه، بعد برگرده بره، این رفتار یک شخص مست نیست. بزرگترین سوالی که الان توی دادگاه مطرح شده بود این بودش که انگیزه بیلی برای به قتل رسوندن جولی چی بود؟ تئوری دادستانی این بود که دلیل اصلی به قتل رسوندن جولی این بوده که جولی قبول نمی‌کرده با بیلی در ارتباط باشه و نمیخواسته دیگه باهاش سکس کنه. اون شبم بیلی یه مقدار مست بوده، دوباره تو عالم مستی اومده سراغ جولی، اومده دم در خونش، بهش پیشنهاد داده که بیا مثلا با هم یه شبو بگذرونیم. جولی قبول نکرده، بیلی عصبانی شده و تصمیم میگیره که جولی رو به قتل برسونه. بعد از اینکه جولی رو به قتل رسوند بهش تجاوز میکنه، آثار جنایت رو زیر وان مخفی میکنه، میره سراغ زندگیش. دوست بیلی میاد توی دادگاه شهادت میده، میگه که اون شب بیلی نیومد خونه، بلکه فرداش ساعت 7:30 صبح اومد خونه. 7:30 صبح اون زمانی بود که ان مادر جولی تلاش داشت که بهش زنگ بزنه و از خواب بیدارش کنه تا جولی به دادگاهش برسه. خب اگه این خط زمانی درست باشه، زمان خیلی زیادیه برای بیلی که یک قتل مرتکب بشه. جسد رو مخفی کنه، خودش رو مرتب کنه، آثار رو از بین ببره، لباساش رو تمیز کنه، بعدم بره خونه دوستش. مورد بعدی اثر انگشت بیلی روی دست کلید جولی بود. اثر انگشت بیلی روی این دست کلید مشخص بود. سوای این که حالا این دست کلید اصلا توی خونه بیلی پیدا شده بود، اثر انگشتش هم بود، اما تیم وکلای بیلی میگفتن که این دو نفر با هم در ارتباط بودن، شاید اصلا جولی دوست داشته کلیدش رو بده به بیلی و واسه همین اثر انگشت بیلی روی دست کلید مونده. حالا موضوع این دست کلیدا چیه؟ یعنی یک نظریه‌ای توی دادگاه مطرح میشه. میگن که احتمال خیلی زیاد همون روز صبح وقتی که ان اومد خونه تا جولی رو بیدار کنه، بیلی هنوز نتونسته بوده جسد جولی رو پنهان کنه و انتظارم نداشت که یه نفر صبح به این زودی بیاد وارد خونه جولی بشه، یعنی مادرش. برای همین فرار میکنه از خونه، اما کلیدای جولی رو با خودش میبره که هر موقع خونه خالی شد بیاد و جسد جولی رو یه جا پنهان کنه. به هر حال همه این نظریه ها هم میتونه درست باشه، هم میتونه غلط باشه. اما میخوام رفتار خود بیلی رو بهتون بگم. در طول دادگاه ها بسیار ریلکس نشسته بود و شما اگر سابقه این آدم رو نمیدونستید
اصلا باورتون نمیشد که این آدم بارها و بارها به زنهای دیگه حمله کرده و زنهای دیگه بارها ازش شکایت کردن. بارها و بارها به آدمها خشونت نشون داده، با مردهای دیگه درگیر شده، کتک کاری کرده، خیلی از زنها رو کتک زده. اینقدر این آدم ریلکس بود، انگار که مثلا نشسته وسط سینما و داره یک فیلمی رو تماشا میکنه. این رو هم من بیشتر باز کنم. یه جا توی پرونده گفتم که تیم وکلای بیلی کارشون خوب بود، اما حق مطلب رو ادا نمیکنه. در واقع باید بگم کار تیم وکلای بیلی خیلی خوب بود. هر چیزی که دادستانی میگفت یه توجیهی براش داشتن. توجیهی که دادستانی میدونست درست نیست، اما از نظر قانونی میشد قبولش کرد و حرفای دادستانی رو زیر سوال میبردن. اما با وجود این خوب بودن کارشون، چند تا چیز توی پرونده بیلی همچنان نامعلوم بود و نمیشد براش توجیهی آورد. یکیش همون دسته کلید بود که گفتیم. این دسته کلیدا تو خونه بیلی چی کار میکرد؟ دومیش ساعتی بود که از بیمارستان اومده بیرون. همون شبی که گفتیم با یکی دعوا شده، کتک کاری کرده. خب بعد از اینکه بیمارستان رو ترک کرده کجا رفته؟ از ساعت 1:30 شب تا ساعت 7:30 صبح که رفته خونه دوستش چی کار میکرده؟ خب این دوتا موضوع چیزایی خیلی واضحیه که اگر تیم وکلای آدم نتونه براشون توجیهی بیاره، خیلی وقتا اتهام قتل به آدم ها میخوره. ولی قرار نبود توی این پرونده این اتفاق بیفته. توی دادگاه میگن که ببینید، مدارک توی این پرونده جوریه که هم بیلی گناهکاره هم بیگناهه. هم یه سری مدارک وجود داره که به ما نشون میده بیلی میتونه مظنون باشه، هم یه سری مدارک وجود داره که به ما میتونه نشون بده نه، بیلی گناهکار نیست. پس میگن که باید یک گپی بدیم و دادگاه دوم برگزار کنیم، یک دادگاه مجدد. توی این فاصله دادستانی و وکلای بیلی میتونن مدارک و شواهد و شاهدهای بیشتری رو در واقع جمع کنن. 6 ماه میگذره، بعد از 6 ماه دادگاه دوم اتفاق میفته. دوباره همون پروسه انجام میشه، همون حرف ها زده میشه، همون نظریه ها داده میشه، همون شاهد ها میان صحبت میکنن. من دیگه دوباره همه رو براتون نمیگم و باز در نهایت به این نتیجه میرسن که ما نمیتونیم بگیم 100% این آدم بیگناهه، نمیتونم هم بگیم 100% گناهکاره و این میشه که بیلی به عنوان یک مرد آزاد از دادگاه ها میاد بیرون. یه قانون توی انگلیس وجود داشت که من یه مقدار براتون میخوام بیشتر توضیحش بدم. این قانون این بود که وقتی یک نفر به یک اتهامی میره توی دادگاه و براش دادگاه تشکیل میشه، حتی دادگاهش به دادگاه دوم کشیده میشه و باز توی دادگاه دوم نمیتونن بگن که 100% این آدم مجرمه، کارش دیگه نمیتونه به دادگاه سوم برسه. حتی اگر مدرکی بر علیه این آدم پیدا کنن، مدرکی که به اون پرونده ربط داشته باشه، نمیتونن دوباره دادگاهیش کنن. و این قانون یک قدمت 800 ساله داشت. 800 سال بود که این قانون داشت برای افراد دیگه اجرا می شد. 800 سال بود که خیلی از آدم‌ها 2 بار وارد دادگاه شده بودن، اما در انتها مدارک اونقدی کافی نبود که بتونن مجرم اعلام شن و بعد از اونم اگر مدرکی بر علیهشون پیدا می شد، قانون می گفتش که دیگه دادگاه سومی برای شماها تشکیل نمیشه. پس الان دیگه بیلی کاملا خیالش راحت بود که آخ جون، من دیگه پام گیر نیست، من خطر از بیخ گوشم رد شده و هرگز دوباره به خاطر قتل جولی وارد زندان، وارد دادگاه نخواهم شد. این رو هم من بگم، تنها پرونده‌ای که درگیر این قانون شده بود، قانون مسخره اگر بگیم، پرونده جولی نبود. خیلی پرونده های دیگه هم توی انگلیس وجود داشت که شامل حال این قانون شده بود با وجود پیدا شدن شواهد و مدارک، اما شخص گناهکار دیگه به دادگاه کشیده نمیشد و این قانون ازش حمایت میکرد. توی خیلی از پرونده ها مدارک فیزیکی پیدا کرده بودن که داشت نشون میداد فلان آدم قاتله، اما براش دادگاهی تشکیل نمیشد. یا حتی توی خیلی از کیسا یه نفر میومد خودش اعتراف میکرد، میگفت من قتل رو انجام دادم، اما چون چند بار دادگاه براش تشکیل شده بود، دادگاه سومی برای اون پرونده دیگه تشکیل نمیشد، پرونده رو باز نمیکردن. حتی توی خیلی از پرونده ها مدارک DNA پیدا شده بود، ولی بازم به خاطر این قانون پرونده باز نمیشد.
خانواده جولی الان خیلی عصبانی بودن، خیلی ناراحت بودن از این قانون، از اینکه باور داشتن قاتل دخترشون بیلیه و قاتل دخترشون تا مرز زندان افتادن رفته، اما حالا الان به عنوان یک مرد آزاد داره توی خیابونا راه میره. از اون طرف بیلی راه میرفت، با مجله‌های مختلف، با کانال‌های خبری مختلف مصاحبه میکرد و میگفتش که اتهامات خیلی غلطی به من وارد شده. 100% من اصلا ربطی به پرونده جولی نداشتم. امیدوارم قاتلش رو پیدا کنن، اما من قاتل جولی نیستم و خیلی سعی میکرد که افکار عمومی رو به نفع خودش کنه. این در حالیه که الان بیلی خیلی راحت دوباره به ادامه زندگیش برگشته و خب یعنی برگشته پیش دوست دخترش دیگه. دوست دختری که خیلی امید داشت تا بیلی تا ابد توی زندان بمونه، ولی الان دوباره بیلی وارد زندگیش شده و این یعنی نشون دادن همون خشونت‌های یکسان، اما مقداری با احتیاط بیشتر. روزها میگذشت، خانواده جولی خیلی ناراحت بودن از این قانون، اما کاری از دستشون بر نمی اومد، نمیتونستن کاری کنن و بیلی هم واسه خودش داشت به زندگیش ادامه میداد. فراموش کرده بود اصلا پرونده جولی رو، دوباره برگشته بود به همون الگوهای رفتاری غلط، دوباره برگشته بود به مشروب خوردنهای شدید و توی یکی از اون بارهایی که شدیداً داشت مشروب میخورد، مست میکنه، با دوست دخترش خیلی شدید دعواش میشه و توی این دعوا دستشو میذاره روی گلوی دوست دخترش و میکوبتش به دیوار. بهش میگه ببین من جولی رو همین جوری کشتم، یه کاری نکن تورم بفرستم جایی که جولی رفته. و خب این اعتراف دیگه، علنا اعتراف به قتله. دوست دخترش بعد از این اتفاق به سرعت میره اداره پلیس. اون جای فشاری هم که بیلی رو گردنش داده بود از هم مشخص بود، یعنی گردنش کبود شده بود. این موضوع رو به پلیس میگه این آدم اعتراف کرده به من که قاتله، اما پلیس در نهایت میگه ما به خاطر وجود این قانون کار زیادی از دستمون بر نمیاد. دوست دخترش به نیروی پلیس میگه من کنار این آدم جام اصلا امن نیست، سیف نیست، این آدم امکان داره من رو بکشه. این رو هم من بگم بچه مشترک هم با هم داشتن. میگه برای بچه هم اصلا آدم امنی نیست و تصمیم میگیرن که بهشون یک خونه امن بدن. میفرستن دوست دخترش رو به یک خونه امنی و بعد از چند روز در کمال تعجب، در کمال پررویی، بیلی میره اداره پلیس و میگه که دوست دختر منو فرستادین یه جای خونه امن، میخواستم که آدرسشو ازتون بگیرم. خیلی عجیبه، از دست تو دوست دختر و بچه ها تو فرستادن به یه خونه امن و تو پررو رفتی اداره پلیس میگه آدرسش کجاست، میدین میخوام برم خانم بچه ها رو ببینم. حالا اینجا 2 تا روایت وجود داره. توی یک روایت میگن که بیلی خودش میره آدرس خونه دوست دخترش رو پیدا میکنه. توی یک روایت دیگه میگن که نیروی پلیس بدون توجه به این که این دوست دختر و بچه ها از دست بیلی فرستاده شدن توی اون خونه امن، کمکاری میکنه در واقع، بدون توجه به این موضوع آدرس رو میده به بیلی. من نمیدونم کدوم این روایت ها درسته، مجدد هر دوتاشو بیان کردم، اما چیزی که میدونیم اینه که آدرس خونه دوست دخترش رو بالاخره در میاره. میره دوباره سراغ دوست دخترش، همونجا که میرسه شروع میکنه باهاش دعوا کردن. دوست دخترش به سرعت با پلیس تماس میگیره و این بار دیگه واقعا پلیس میاد بیلی رو دستگیر میکنه، چون حق نداشت بره دیگه، اصلا منع رفت نباید میرفت اونجا. چند وقت میندازنش زندان، یه مدت زندان میمونه و باز دوباره از زندان میاد بیرون. تنها یه خوبی برای دوست دخترش داشت، اونم این که حضانت بچه ها دیگه با بیلی نبود و حق هم نداشت به دوست دخترش نزدیک شه. یه مدت میگذره و یه دوست دختر جدیدی پیدا میکنه به نام دونا. از اونجایی که میشه تا الان حد زد رابطش با دونا هم خیلی خوب پیش نمیره. توی همون روزهای اول خشونت به دونا نشون میده، دونا رو کتک میزنه و دونا هم ترکش میکنه و میره با یک پسر دیگه ای. بیلی خیلی عصبانی میشه، این موضوع رو نمیتونست قبول کنه. میره با دوست پسر جدید دونا درگیر میشه و در پی این درگیری یه کتککاری خیلی زیادی میکنن، به دونا آسیب میرسونه، به اون پسر آسیب میرسونه و همین میشه که دستگیرش میکنن. اما چون آسیبی که رسونده بود به دونا و دوست پسرش خیلی زیاد بود، در حد کتککاری و آسیب فیزیکی نبود، شکایتشون شکایت اقدام به قتل میشه از سمت بیلی. ببینید فقط این آدم چند بار دستگیر شده، هی دوباره داره میاد بیرون.
به هر حال دادگاه براش تشکیل میشه و 7 سال حکم بهش میدن. کسی که این میزان خشونت رو نشون داده، کسی که دوست دختر سابقش و دوست دختر سابقش رو انقدر شدید کتک زده که تا حد مرگ داشتن میرفتن که پرونده اقدام به قتل شده، 7 سال بهش حکم میدن. ولی به هر حال الان افتاده زندان. زمانی که زندان بود بارها و بارها جلوی بقیه نگهبانها، جلوی همسلولی‌هاش اعتراف کرده بود. با غرور تعریف میکرد. خب خیالش راحت بود دیگه. خیالش راحت بود که من دیگه 2 تا دادگاهمو رفتم. این قانون داره از من حمایت میکنه. من الان برم رو دستم هم تتو کنم که جولی رو به قتل رسوندم، دیگه برای من دادگاهی تشکیل نمیشه. راه میرفت واسه همه تعریف میکرد. آره من جولی رو کشتم. ببین کشتم، از زیرش در رفتم. و خیلی اوقات این همسلولی ها به خاطر اینکه یه ذره تخفیف بخوره تو حکمشون و اینا میرفتن به رئیس زندان میگفتن، اما باز در نهایت چیزی که میشنیدن از سمت رئیس زندان این بود که قانون قانونه، ما که نمیتونیم قانون 800 ساله رو عوض کنیم. توی این نگهبان هایی که بیلی بهشون هی اعتراف میکرد، با افتخار صحبت میکرد، یه نگهبان خانومی وجود داشت و بیلی از این نگهبان خوشش میومد، با هم ذره دوست شده بودن. چندین و چند بار به این نگهبان اعتراف کرده بوده و این نگهبان هم میره به موافقش میگه. تصمیم میگیرن که براش شنود بذارن، برای این نگهبانه، که زمانی که پیش بیلیه صحبتهاش رکورد شه. این خانوم 60 ساعت رکورد دریافت میکنه از بیلی، اعتراف ازش میگیره، 60 ساعت تیپ، و اینا رو میبره میذاره جلوی موافق. خب این مدارک خیلی عالیه دیگه، درسته، اما این قانون دست و پای همه رو بسته بود. پلیس یه کاری میکنه، تصمیم میگیره از این اعتراف ها نه به خاطر قتل، به خاطر یک موضوع دیگه استفاده کنه و با یک روش دیگه‌ای بیلی رو بکشونن زندان. به خاطر اینکه این آدم توی دادگاه‌هاش شهادت دروغ داده بوده. به خاطر دروغ گفتن توی دادگاهاش که این خودش یک جرم جدایی داره، مجدد براش دادگاه تشکیل بدن. خب اول از همه میرن سراغ بیلی و بهش میگن که ببین ما اعترافات کامل تو رو داریم که اعتراف کردی به قتل جولی. و قیافه بیلی اون لحظه دیدنی بود. تازه اون موقع میفهمه که چه حماقتی کرده، دهنگشادی کرده، بیمورد حرف زده و صداش رو داشتن دیگه، نمیتونست چیزی رو رد کنه. برای همین تصمیم میگیره که به همه چیز خودش هم اعتراف کنه. به هر حال ما هم میخوایم بریم سراغ اعترافات خود بیلی. من میخوام عیناً چیزهایی که خودش تعریف کرده رو براتون بگم. نمیدونم حرفاش چقدر صحت داره، چون بیلی آدم دروغگویی، آدم دغل‌بازی، اما مو به موی چیزهایی که گفته رو براتون میگم. بیلی میگه اون شب من از بیمارستان اومدم بیرون، رفتم خونه مارک و براش تعریف کردم که چی شده توی خیابون. با یه مردی دعوام شد، کتککاری کردیم، رفتم بیمارستان. داشتم اینا رو برای مارک میگفتم که از پنجره دیدم چراغ خونه جولی روشن شده. برای همین تصمیم گرفتم برم یه سر به جولی بزنم و یه ذره باهاش صحبت کنم. زنگ در خونه‌ش رو زدم، جولی منو راه داد خونه، با هم نشستیم، یه فنجون چایی خوردیم، یه مقدار گپ زدیم. لابلای اون چت و صحبت‌ها جولی شروع کرد مسخره کردن زخم صورت من. گفتیم با یکی دعوا شده بود، بالای ابروش زخم شده بود دیگه، و شروع میکنه جوک درست کردن که معلومه تو هم کم کتک نخوردی، این یارو تونسته تو هم زیاد کتک بزنه، حالتو گرفته، بالای ابرود زخم درست شده، انقدر زخم شدیده که بخیه زدی. میگه اون لحظه ای که جولی شروع کرد مسخره کردن من خیلی ناراحت شدم، خیلی عصبانی شدم و کنترل خودم رو از دست دادم. حمله کردم به جولی و شروع کردم وسط حال خونه گلوش و فشار دادن. به قتل جولی اعتراف کرده، اما هیچ صحبتی راجع به تجاوز جنسی که به جولی اتفاق افتاده بود نکرده. اصلا اعتراف هم نمیکنه که من به جولی تجاوز کردم، در صورتی که گفتیم توی کاربوچ کافی تجاوز کاملا واضح بود. برای همین گفتم من نمیدونم چقدر از اعترافاتش رو میشه واقعا قبول کرد. یه ذره منطقی نیست. مثلا چرا باید جولی به زخم صورت تو بخنده بعد تو یهو عصبانی بشی حمله کنی بهش؟ داستان یه ذره جور در نمیاد. پلیس ها همین موضوع رو میدونستن، ولی خب اصلا علاقه ای نداشت که اشاره کنه به اون بخش تجاوز به جولی.
مهمم نبود، مهم بود که بالاخره خودش در نهایت به قتل جولی اعتراف کرده. این اصل قضیه بود. در ادامه میگه بعد از اینکه متوجه شدم جولی دیگه نفس نمیکشه و مرده، رفتم حیاط خونه‌شون رو نگاه کردم. اول تصمیم گرفتم که توی حیاط خاکش کنم. بعد دیدم که نه، خیلی لوکیشن خوبی نیست. مشخص میشه که خاک اینجا کنده شده. رفتم از تختش پتوشو برداشتم، جسدش رو لای پتو پیچیدم. با خودم تصمیم گرفتم که اول جسد رو توی کمد لباس قایم کنم. در نهایت یهو این به ذهنم رسید که لای کاشی‌های وان حموم پنهانش کنم. بهش میگن چرا کلیدای خونه جولی رو برداشتی؟ میگه برداشتم به امید اینکه فرداش بیام و جسدش رو تغییر بدم، ببرم بذارم یه جای دیگه جاشو عوض کنم در واقع، اما فرصت این کار رو پیدا نکردم. احتمالاً به خاطر این بود که مادر جولی مدام میومد و به خونه جولی سر میزد. گفتیم اصلا ول نمی‌کرد خونه رو. یک سره میومد به امید اینکه شاید جولی برگرده. و خب بعدش هم دیگه هی به پلیس فشار آورد. نیروی پلیس یه چند روز خونه جولی بود و دیگه بعدش هم دیر شده بود دیگه. بهش میگن لباسای جولی رو چیکار کردی؟ اون شب 2 تا لباس تنش بود. گفتیم یه دامن و یه لباس هلویی و اینا تنش بود. اونا رو چیکار کردی؟ میگه که اونا رو هم درآورده بودم از تنش، بردم یه جا همجور گم و گورشون کردم، مفقودشون کردم، اما خودش هم یادش نبود کجا و توی این پرونده لباسهای جولی هم هرگز پیدا نمیشه. حالا یه مقدار برگردیم به مادر جولی ان. مادر جولی از روزی که بیلی دادگاه دومش تموم شد و آزاد اومد بیرون، واقعا سرش راحت روی بالش نذاشت. تمام مدت دنبال جمع کردن امضای آدم‌ها بود، دنبال صحبت کردن با رسانه‌ها بود و حرف می‌زد از اینکه این قانون 800 ساله لعنتی قانون درستی نیست. صرفاً چون یک قانونی داره 800 سال توی یک کشور اجرا میشه به این معنا نیست که چیز درستیه و عدالت در حق دختر من اجرا نشده. برای همین بیلی باید بره توی دادگاه سوم. بیلی متهم به قتل دختر من و تمام مدت داشت تلاش می‌کرد این قانون رو عوض کنه. وکیل استخدام کرده بود تا بتونن یه سری پروسه ها رو از طریق قانونی ببرن جلو. این رو هم بگم مادر جولی تنها کسی نبود که از این قانون شاکی بود. خیلی از خانواده‌های دیگه هم وجود داشتن که پرونده عزیزاشون هیچ عدالتی براش انجام نشده بود. قاتلین خیلی راحت برای خودشون داشتن میچرخیدن توی خیابون به خاطر این قانون و اونا هم میان جوین میشن به مادر جولی به ان، به امید اینکه اوکی اگه همه ما با هم تلاش کنیم شاید بتونیم یک تغییری توی این قانون به وجود بیاریم. تظاهرات را میندازند، خیلی تلاش میکنن تا بتونن این قانون رو عوض کنن و بالاخره این تلاش‌های ان هم جواب میده. اینا همه در حالیه که بیلی هم الان افتاده زندانا، ولی نه به خاطر قتل جولی و بعد از چند سال میتونه بیاد بیرون. سال 2001 شده بالاخره یک جلسه رسمی میذارن تا راجع به این قانون بیشتر صحبت کنن و ببینن که حالا چه تغییراتی میتونن بدن توی این جلسه. این جلسه هم که بهتون میگم یه جلسه 1-2 ماهه نبوده، حدود 1 سال و نیم طول میکشه صحبت کردن راجع به عوض کردن این قانون. در نهایت تصمیم میگیرن این قانون مسخره رو بردارن. ابتدا میگن این قانون رو یک استثناء براش میذاریم، تبصره میذاریم و برای بعضی از کیس‌های خاص مثل کیس جولی انجام میدیم. اما به مرور زمان رفته رفته این قانون کلاً برداشته میشه. هی تغییرات ریز تفسیرهای ریز توش به وجود میاد و جوری میشه که دیگه کلاً این قانون امروزه وجود نداره توی انگلیس. این قانون الان عوض شده. دوباره یک دادگاه سومی برای بیلی برگزار میکنن و این در حالیه که 17 سال از قتل جولی گذشته. مادر جولی ان 17 سال تلاششو کرد تا بتونه این قانون رو عوض کنه. 17 سال نتونست درست بخوابه، 17 سال نتونست تفریح کنه، 17 سال نتونست درست استراحت کنه. تمام این 17 سال تلاشش این بود که یک قانون در این کشور باید عوض شه و بالاخره موفق شده بود. بالاخره قاتل دخترش رو کشونده بود به دادگاه برای برقراری عدالت. حکمی که به بیلی میدن حبس ابد با گذراندن 17 سال و بعد درخواست برای آزادی مشروط بود.
این 17 سال میگذره و سال 2016 یه صحبت‌هایی میشه در رابطه با پرونده جولی که احتمالش هست بیلی توی سال 2021 واجد شرایط آزادی مشروط بشه. اما مجدد ان و خیلی های دیگه روی این حکم شکایت میزنن و این میشه که سال 2021 هم میگذره، 2022 و 23 هم میگذره و این آدم همچنان داخل زندانه. در واقع درخواستش برای آزادی مشروط یا حتی زندان آزاد کاملا رد شده، حداقل تا به امروز. اگر تلاش‌های مادر جولی نبود شاید این قانون هرگز توی انگلستان تغییر نمی‌کرد. و این رو هم بگم بعد از اینکه این قانون رو تغییر میدن صدها پرونده جدید دوباره باز میشه. خیلی از مجرمین میافتن زندان، براشون دادگاه تشکیل میشه چون مدارک جدید بر علیهشون وجود داشت، فقط نمیتونستن بکشنشون توی دادگاه. مجرمینی که خیلی راحت با خیال آزاد داشتن واسه خودشون توی خیابونا میگشتن. پس فراموش نکنیم کاری که مادر ان کرد فقط عدالت برای جولی رو به همراه نداشت، بلکه برای صدها یا شاید هزاران خانواده دیگه در آینده عدالت رو آورد. کوین بزرگ شده. من یک مصاحبه‌ای باهاش نگاه می‌کردم، میگفت که من خیلی سنم کم بود وقتی که مادرم به قتل رسید، اما غم و اندوه نبود مادرم تو زندگیم هر روز حس میشد. همیشه هر چیزی میتونه برای من یادآور این باشه که مادرم کنار من نیست و به طرز خیلی وحشیانه‌ای مادر من به قتل رسیده. میگه هر سال وقتی که تولد خودم میشه، تولد مادرم میشه، مراسم‌های مختلف هست، مثلا مثل کریسمس، مثل عید شکرگزاری یا هر مراسم دیگه‌ای، من یه غمی ته دلم هست که کاش مادرم کنارم بود، یا اگر مادر من الان زنده بود برای من چه کارهایی میکرد. با حضور مادر من این جمعی که داخلش هستیم چقدر گرمتر و صمیمیتر میشد. پرونده امروز به اتمام رسید. پرونده خیلی جالبی بود برای من، اینکه گاهی اوقات چه قوانین مسخره‌ای سالیان سال میتونه توی یک کشور باشه و انگار عقل خود آدما نمیخواد برسه که بابا این قانون اشتباهه، برای چی نباید این قانون عوض شه. و واقعا مادر جولی رو تقدیر میکنم، واقعا احترام میذارم بهش. کارش شگفت‌انگیز بود. یکی از دلایلی که من دوست داشتم این پرونده رو انتخاب کردم، کاور کردم، همین تلاش مادرش بود. به نظرم باید راجبش صحبت میشد. مثل روال همیشگی چنل میخوام پرونده رو با زنده نگه داشتن و یاد و خاطره قربانیمون به اتمام برسونیم. جولی زنی باهوش، مهربون، جذاب، سخت‌کوش و خوشقلب بود. جولی دوران کودکی خیلی عالی رو با خانواده‌اش داشت. اعضای خانواده‌اش رو دوست داشت و اونها هم به معنای واقعی بهش عشق می‌ورزیدن. جولی خیلی زود ازدواج کرد، زود بچه دار شد، اما برای فرزندش هیچ چیزی توی زندگی کم نذاشت. اون یک دوست و مادر نمونه بود برای پسرش. جولی ارتباط خیلی صمیمی با اعضای خانواده‌اش به خصوص مادرش داشت. مادری که بعد از به قتل رسیدن دخترش هرگز تسلیم نشد. انقدر تلاش کرد تا بالاخره یک قانون 800 ساله که حاکم بود توی یک کشور رو تغییر بده. جولی فقط 22 سالش بود که توسط بیلی به قتل رسید. فرصت این رو نداشت که بزرگ شدن فرزندش کوین رو ببینه. فرصت این رو نداشت که توی مراسم‌های تولد بیشتری در کنار پسرش و خانواده‌اش باشه. اما بر اساس تلاش‌های بی‌نظیر مادرش، یک قانون مهم توی اون کشور تغییر کرد. قانونی که تا الان باعث دستگیری خیلی از مجرمین و قاتلین شده. یادش زنده و گرامی. اگر که تا اینجا هنوز با من همراهید یعنی خیلی باحالید، خیلی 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 باحالید و دمتون گرم. من قدردان حمایت‌های شما هستم. یادتون باشه اگر که پرونده‌های جنایی رو دوست دارید و هنوز سابسکرایب نکردید، از زیر همین ویدیو دکمه سابسکرایب رو بزنید، زنگوله کنارش رو بزنید که از آپلود شدن ویدیوها مطلع شید. اگر هنوز لایک نکردید، لایک شما خیلی من رو خوشحال میکنه، خستگیم رو از بین میبره و مثل همیشه کامنت میام تا کامنتاتون رو بخونم. مراقب خودتون باشید. بدرود.